مردی خوشتیپ و خوش لباس با رفتاری بسیار محترمانه بین دوتا کاراگاه روی صندلی چوبی نشسته بود و داستانهای تلخی از یه سری قتل رو تعریف میکرد. پلیس ازش میپرسه آخرین قتل رو تعریف کن. مرد میگه وقتی اون زن رو کشتیم بچهش تنها مونده بود و خیلی ترسیده بود. به خاطر این ترس دست از گریه کردن بر نمیداشت. مجبور شدیم وان حموم رو پر کنیم و توی وان خفش کنیم. بعد از قتل رفتیم سینما، یه پاپکورن و نوشابه گرفتیم و خوردیم و نشستیم به تماشای فیلم. این بیخیالی بعد از انجام چنین جنایتی برای پلیس‌ها غیرقابل درک بود. پرونده امروز 2 شخصیت اصلی داره، اما طبق روال همیشگی چنل ما دونه دونه شخصیت هر کدوم رو از زمان کودکی با هم بررسی میکنیم. شخصیت اولمون خانومیه به نام مارتا بک. میخوایم بریم ببینیم مارتا کیه. مارتا متولد سال 1919 بود. در یکی از شهرهای اطراف فلوریدا به دنیا آمد. شهری که توش به دنیا آمد میشه گفت واقعا یک روستای خیلی کوچیک بود. از همون زمان بچگیش دچار یک بیماری غدد میشه که باعث میشه خیلی سریعتر از کودک‌های دیگه به بلوغ فیزیکی برسه. در سن 10 سالگی بدنش کاملا مثل بدن یک زن کامل شده بود و میل جنسی یک بزرگسال رو داشت. اما این بیماری فقط تا همین حد نبود که به بلوغ زودرس برسه. همونجوری که گفتم چون این بیماری مربوط به غددش بود اضافه وزن پیدا میکنه. توی سن خیلی کم نسبت به سن و سالش بیش از حد وزنش زیاد بود. از نظر اطرافیان خیلی زشت بود و مدام مسخرش میکردن. هم همکلاسی‌ها و دور و بری‌ها و دوستاش خیلی دست مینداختنش، هم از طرف مادرش خیلی مورد تمسخر قرار میگرفت. مارتا یه برادرم داشت، برادر بزرگتر. چند سال از خودش بزرگتر بود، خیلی اختلاف سنی نداشتن. اما متاسفانه یه روز برادرش بهش تجاوز میکنه. بعد از این تجاوز مارتا خیلی به محیط خونه و برادرش بی‌اطمینان میشه. موضوع رو به مادرش هم میگه. اما فکر میکنید برخورد مادرش چی بود؟ به جای اینکه این موضوع رو جدی بگیره یا حتی بره برادرش رو دعوا کنه، مارتا رو دعوا میکنه. میگه تقصیر خودت بود. تو باعث شدی، تو یه کاری کردی که برادرت تحریک شه و به تو تجاوز کنه. به هر حال با اینکه بعد از یک تجاوز توسط برادرش روزهای خیلی سختی رو میگذروند و گفتم اعتماد نداشت اصلا توی خونه تنها بمونه، همه جا با مادرش میرفت. اما آزار و اذیت‌ها از سمت مادرش فقط همینجا تموم نشد. وقتی که با هم میرفتن بیرون، خب به هر حال ممکن بود پسرای محله وایسن و به مارتا تیکه بندازن. فکر میکنید مادرش چیکار میکرد؟ به جای اینکه حالا لبخندی بزنه یا اصلا لبخندم نزنه، سرش رو بنزه پایین بره، وای میستاد فوشی بود که به این پسرای محل میداد، 4 تا فوش هم به مارتا میداد و یه رفتاری نشون میداد که اون پسره تا عمر داره اصلا دیگه نخواد بیاد جلو و به مارتا پیشنهاد دوستی بده. میشه گفت تمام سالهای نوجوانی و کودکی مارتا با تحقیرهای مادرش سپری شد. مادرش خیلی بی‌عصاب بود، مدام به خاطر وضعیت ظاهری که داشت، به خاطر اضافه وزنش مارتا رو تحقیر میکرد. از هر فرصتی استفاده میکرد تا مسخرش کنه، تا بهش تیکه بندازه، تا بهش سرکوب بزنه. تمام این رفتارها باعث شد که هر چقدر سنش میاد بالاتر گوشه‌گیرتر بشه، تنهاتر بشه. خب توی دوران مدرسه و راهنمایی هم که همه مسخرش میکردن، پس دوستی هم نداشت. از اونجایی که دایره دوستای مارتا خیلی کوچیک بود، خیلی محدود بود، میشه گفت اصلا دوستی نداشت و خیلی توی خونم اوقات خوبی رو سپری نمی کرد.
علاقه پیدا میکنه به درس خوندن. رشته مورد علاقهش هم پرستاری بود. میره توی مدرسه مخصوص پرستاری و اتفاقا تو سال 1942 فارغ التحصیل هم میشه. اما خب متاسفانه به خاطر ظاهری که داشت نمیتونست شغلی پیدا کنه به عنوان پرستار. ببینید هر جا میرفت اپلای میکرد برای این جاب، علنا بهش نمیگفتن که چون تو چاقی ما بهت شغل نمیدیم. نمره هاش هم خیلی خوب بود، اما خب واقعیت تنها دلیلی که بهش این شغل رو نمیدادن ظاهرش بود، چون افراد دیگه‌ای با نمره های پایین شغل رو میتونستن بگیرن. متاسفانه نمیتونه به عنوان یک پرستار شروع کنه به کار کردن، اما خب به کسب درآمد نیاز داشت، چون خانواده خیلی پولداری نبودن، وضعیت مالیشون خیلی خوب نبود. مادرش هم یک سره بهش سرکوب میزد که خرس گنده شدی، برو خودت کار کن، برو پول در بیار. به علاوه اینکه مارتا اصلا دوست نداشت وقتش رو زیاد توی خونه بگذرونه با مادرش. از برادرش هم که خب میترسید. بالاخره توی بیمارستان یه شغلی پیدا میکنه، اما نه به عنوان پرستار. یه بخشی هر بیمارستان داره که بعضیا هستن اجساد رو میشورن، مرتب میکنن و آماده میکنن برای حالا مراسم خاک سپاری. توی اون قسمت از بیمارستان شغل پیدا میکنه. وظیفش مرتب کردن و شستشوی اجساد بود و حالا اگر باید لباسی تنشون کنه مرتبشون کنه تا فامیل و خانوادهشون بیان جسد رو تحویل بگیرن ببرن برای مراسم خاک سپاری. روزای اول یه مقدار این شغل برای مارتا سخت بود. دوست نداشت به هر کسی توضیح بده که من با اون نمره های خوبی که کسب کردم و میتونم یک پرستار خیلی حرفه‌ای و ماهر باشم، الان دارم توی بخشی از بیمارستان کار میکنم که باید جسدها رو بشورم و این ور اون ور کنم. اما یه چند روز که میگذره ببینه خیلی هم این شغل بد نیست، خیلی هم بدش نمیاد. محیط آروم بود، دور از همه بود، دور از دوستان و همکارا، آدم‌هایی که مدام مسخرش میکردن، مادری که یک سره من از کودکی داشت مسخرش میکرد. در واقع میدید جسدها اونو مسخره نمی‌کنن، جسدها بهش توهین نمی‌کنن، با طعنه صحبت نمی‌کنن و به مرور مارتا عادت میکنه به زندگی در کنار مرده‌ها. واقعیت اینه که زندگی کنار مرده‌ها آسیب خیلی کمتری برای مارتا داشت تا زندگی با زنده‌ها. درسته که مارتا عادت کرده بود به زندگی با مرده‌ها، اما بازم ته قلبش، ته دلش نمیتونست این رو قبول کنه که تا آخر عمر همچین شغلی رو ادامه بده. با اینکه خیلی توی اون لوکیشن احساس آرامش میکرد، اما بعد از چند ماه استعفا میده، از کارش میاد بیرون. تصمیم میگیره که اصلا اون شهر و روستا رو واسه همیشه رها کنه بره. پیش خودش میگه شاید مردم این روستا اینجورین، افرادی که اینجا هستن حالا فرهنگشون مشکل داره، از فرهنگ پایینی برخوردارن و اینقدر به من آسیب کلامی میرسونن. شاید اگر من برم توی شهرهای بزرگتر موقعیت‌های بهتری نصیبم بشه. پس به امید یک زندگی جدید و نو به کالیفرنیا نقل مکان میکنه. اتفاقا بعد از همون هفته‌های اولی که سپری میکنه یه مقدار جا میفته، یه خونه میتونه واسه خودش بگیره و برای پرستاری اپلای میکنه، خیلی سریع کار پیدا میکنه. یعنی بهش کار میدن، قبولش میکنن با عنوان پرستار توی یک بیمارستانی که مال ارتش بود مشغول به کار شه. این بیمارستان نزدیکش یه باری بود که توی این بار خیلی از سربازا می اومدن میشستن به مشروب خوردن. خیلی وقتایی که مارتا شیفت شب باید وای میستاد یا حالا اصلا ما بین شیفتش یه استراحتی هم داشت، میرفت توی این باره و با سربازا آشنا میشد. باهاشون یه چند ساعت وقت میگذرون، صحبت میکردن و در انتهای این صحبت ها به سکس ختم میشد. نه اینکه مارتا به عنوان سکس ورکر مشغول به کار شده باشه، نه، اون در ازای سکس پولی درخواست نمی کرد. در واقع مارتا تو خیالش میخواست با این مدل ارتباط برقرار کردن اون حفره‌های عاطفی که توی زندگیش هست و پر کنه. امید داشت که اگر من تو همین برخورد اولیه با یک کسی سکس کنم، هم ممکنه یه علاقه‌ای به وجود بیاد از سمت اون پسر
به من و همین که به هر حال یه حس مسئولیتی این وسط به وجود بیاد، یه آینده با این آدم داشته باشم. خب خیلی این تصورش اشتباه بود. یعنی اون سربازایی که باش سکس میکردن اصلا با این دید نگاه نمیکردن به این موضوع. اونا صرفا مارتا رو در حد یک سکس میدیدن و بعد هم میرفتن سراغ زندگی خودشون. ولی خب این رو هم در نظر بگیریم مارتا از ابتدا هیچ وقت نوع درست ارتباط برقرار کردن رو توی زندگیش یاد نگرفت. تنها چیزی که دیده بود فقط تحقیر و تمسخر از سمت اعضای خانواده‌اش و همینطور اطرافیانش بود. هیچ وقت نتونسته بود مثل دوستای تینیجر خودش، مثل همسن و سالای خودش، الان که جوان‌تر شده مثل همکارای خودش روابط عشقی رو تجربه کنه. هیچ وقتی موقعیت براش پیش نیامده بود که از سمت جنس مخالف بهش توجهی برسه یا توی موقعیتی قرار بگیره که اسمش رو حالا گذاشت یک رابطه عاشقانه حتی کوتاه مدت. هرگز. پس زمانی که این چیزا رو یاد نگرفته چطوری میتونه یک رابطه رو هم درست جلو ببره؟ در اثر این سکس های متعددی که داشت با سربازهای مختلف، یه کاری هم دست خودش میده، باردار میشه. مارتا خیلی خوشحال میشه از این خبر بارداری و میره با خوشحالی این خبر رو به سرباز هم میگه. اما رفتار اون سرباز اصلا اون چیزی نبود که مارتا انتظارشو داشت. انقدر این سرباز ناراحت میشه از اینکه یه دختر دیگر رو باردار کرده و الان اصلا دلش نمیخواد پدر شه که یه روز تلاش میکنه خودکشی کنه. خودش رو از بالای یه پلی پرت میکنه توی یه رودخونه. موفق نمیشه جون خودش رو بگیره. مردم میان نجاتش میدن اما خبر به گوش مارتا میرسه. مارتا خیلی ناراحت میشه. خودش انقدر ذوق داشت پیش خودش، خیال بافی کرده بود با این تصور که آخ جون من حالا که بار دارم این آدمم میاد با من ازدواج میکنه به خاطر این موضوع و ما یک زندگی عاشقانه‌ای رو با هم میبریم جلو. واقعا تصورش این بودا، نه اینکه حالا من بخوام بزرگ نمایی کنم یا واقعا چنین تصوری رو داشت. اما حالا دقیقاً برخلاف این تصوراتش طرف انقدر ناراحت بود از به وجود اومدن یک بچه ناخواسته که حاضر بود جون خودش رو بگیره اما زیر بار زندگی با مارتا نره. خب این خیلی حس بدی به مارتا دست میده. حالا کم کم شکم مارتا داشت بزرگ و بزرگتر میشد و اون آدمی هم که یه طرف قضیه بود، پدر بچه حساب میشد، حاضر بود بمیره اما وارد زندگی با مارتا نشه، کارش رو رها میکنه. تصمیم میگیره که دوباره برگرده به همون روستای خودشون. اما خب یه مشکلی وجود داشت توی اون روستا. گفتم همه روستا بود دیگه، خیلی همه مذهبی بودن یا خیلی سنتی بودن. باید یه توضیح میداد که من شکمم داره واسه چی گنده میشه. میاد یه داستان ساختگی درست میکنه. میگه من با یه افسر نیرو دریایی آشنا شدم، ازدواج کردیم و اینم بچه ماست. حتی برای اینکه حرفش بیشتر برای بقیه قابل باور باشه یه حلقه ازدواجم خریده بود و دستش میکرد. هر جا تو شهر میرفت همه میدیدنش میگفتن ای مارتا ازدواج کردی، حلقه دستته؟ میگفت آره داستان اینجوریه، من با یکی آشنا شدم اینجوری اونطوریه و اتفاقا زمانی که از مأموریت برگرده الان رفته اقیانوس آرام برای مأموریت، به زودی برمیگرده میاد اینجا و همه ملاقاتش میکنید. خیلی هم خوب همه باور کرده بودن این موضوع رو. هیچ کس اصلا شک نکرده بود که شاید اینا همه دروغ باشه و بی‌صبرانه منتظر بودن همسر خیالی مارتا بیاد تو شهر و ملاقاتش کنن. اما خب مارتا میدونست دیگه همسری وجود نداره و به زودی گنده همه چی در میاد. تا کی بازی بده، تا کی برگرده بگه 1 ماه 2 ماه 6 ماه، بالاخره باید پدر این بچه بیاد موقع زایمان مارتا دیگه. یه فکر دیگه ای میکنه، برای خودش یک تلگرافی میفرسته و توی این تلگراف اعلام میکنه که همسرش توی عملیات کشته شده. این تلگراف وقتی به دستش میرسه الکی فیلم بازی میکنه که دچار حمله عصبی شده، حالش خیلی بده و واقعا هم اطرافیان باور میکنن همه اینا رو. حالا کل شهر عزادار مارتا بودن، زنی که با 1000 امید و آرزو با یکی ازدواج کرده و در حالی که منتظر تا همسرش رو ببینه و یک بچه‌ای هم بار داره، همسرش از دنیا رفته، کشته شده. انقدر این خبر توی اون روستا میپیچه که حتی تو روزنامه‌های محلی هم اخبارش رو مینویسن.
مارتایی که حالا تا اون لحظه هیچکی اصلا بهش محل نمیذاشت یا مسخرش میکردن، اگرم راجبش صحبت میکردن، این صحبت کردن ها فقط به منظور تمسخرش بود، الان به خاطر از دست دادن همسرش بسیار مورد توجه و همدردی آدما قرار گرفته بود. بالاخره توی یک روز بهاری سال 1944 مارتا یک دختری به دنیا میاره به نام ویلا دین. چند ماه بعد مارتا با یک راننده کامیونی آشنا میشه به نام آلفرد و در اثر همین آشنایی که با هم داشتن یه مدت حالا قرار میذاشتن، سکس میکردن، مارتا دوباره باردار میشه. با اکراه این خبر رو به آلفرد میگه. خب یه ذره اکسپریانس خوبی نداشت دیگه، یه بار این خبر ازدواج رو به اون مرد قبلیه گفته بود، به اون سرباز قبلیه، و اون اصلا ریاکشن خوبی نداشت. مارتا ذره میترسید که حالا ریاکشن آلفرد چیه. بهش میگه من باردارم و آلفرد اون رفتار رو نشون نمیده مثل اون سرباز فرار کنه و بخواد ترسوبازی در بیاره خودشو بکشه، اما خیلی با اکراه، علنا با اکراه تصمیم میگیره که حالا با مارتا ازدواج کنه. اصلا دوست نداشت تن به این ازدواج بده. مارتا رو در حد مثلا زن زندگیش یا همسر آیندهش نمیدید، اما خب یه احساس مسئولیتی هم بهش دست داده بود، به هر حال بچه اونم بود. با هم ازدواج میکنن، اما از اونجایی که این ازدواج یک چیز یک طرفه بود، مارتا خیلی به آلفرد علاقه داشت، فکر میکرد که خب من دیگه مرد رویاهامو پیدا کردم، اما آلفرد اصلا این دید رو نداشت. در نتیجه بعد از چند ماه، زیر 1 سال، از هم جدا میشن. یه روز آلفرد میاد بهش میگه ببین واقعیت این زندگی نیست که من دوست داشته باشم تا آخر عمر با تو کنار هم سپری کنیم و بهتره که از هم جدا شیم. خب مارتا هم دوست نداشت یکی رو به زور کنار خودش نگه داره و چاره‌ای هم نداشت جز این که قبول کنه این جدایی رو. میدونید مارتا از اینایی بود که خیلی خیلی دنبال عشق توی زندگیش میگشت، و وقتی میگم عشق، نه اون عشق و محبت و علاقه‌ای که توی دنیای مدرن، دنیای امروزی ازش صحبت میشه. عشقی که توی اون سالا بود، دهه حالا 30 و 40 و یه شاهزاده با یه اسب سفیدی بیاد یکی رو سوار اسب کنه ببره توی یه کاخی و صبح تا شب ورشیپش کنه و یه همچین خیالاتی داشت، تصوری داشت از عشق که البته همون زمانها هم وجود نداشت چنین عشق و عاشقی، فقط تو داستانا بود. ولی خب خیلی ها با این تصورات واقعا تن به خیلی از روابط میدادن یا گول خیلی از برنامه‌های حتی تلویزیونی و کتاب‌ها رو می‌خوردن. مارتا هم یکی از همونا بود. دید آلفرد که اصلاً دوستش نداره و کاملا با اکراه داره این زندگی رو ادامه میده، قبول میکنه، از هم جدا میشن، اما این جدایی خیلی آسیب میزنه به مارتا. حالا مارتا مونده بود و یه دختر بچه‌ای که هنوز نوزاد حساب میشه، یک بچه‌ای که بارداره، همسری که دوستش نداشته و مجبور شدن از هم جداشن، یک عالمه خاطرات بد، شغلی که از دست داده، کار نداره و زندگی و آینده‌ای که خیلی مبهمه، نمیدونه میخواد در نهایت به کجا ختم شه. چند ماه بیایم جلوتر، مارتا بچه دومش رو هم به دنیا میاره. میبینید توی این بازه زمانی مارتا چه جوری شده بود؟ از صبح تا شب، شب تا صبحش رو یا میشست تلویزیون برنامه‌های عاشقانه نگاه میکرد، یا همش داشت رمان‌های عاشقانه میخوند، مجله‌هایی میخرید که یه سری پیج‌های داستان‌های مثلا رومنس استوری، داستان‌های عاشقانه داخلش هست. یعنی تمام اوقات فراغتش رو داشت با این داستان‌ها، با این دنیای خیالی از عشق سپری میکرد. همیشه هم توی ذهنش یک مردی رو تصور میکرد که بالاخره میاد، یک مرد خیلی خوش‌تیپ، خوش‌هیکل، با فرهنگ، با شعور، یک دل نه صد دل عاشق مارتا، میاد از این زندگی حالا به قول خودش بدبختانه و فلاکتبار نجاتش میده. بالاخره بعد از یه مدت، بعد از چند ماه، دوباره یه شغلی توی بیمارستان پیدا میکنه به عنوان پرستار. این بیمارستان مخصوص کودکان بود و از همون ابتدا مارتا خیلی خوب شروع کرد به کار کردن. سوای حالا اون نمره های
تحصیلیش که بهتون گفتم نمره‌های خوبی داشت، خودش هم عملی خیلی پرستار خوبی بود، بسیار وظیفه شناس بود، علم و دانش و اطلاعاتش نسبت به یک پرستار کافی بود، کامل بود توی جایگاه خودش. خیلی کارش رو جدی میگرفت، مریض ها رو خیلی دوست داشت، کودکان رو خیلی دوست داشت، مسئولیت پذیر بود. در واقع به شغلش به چشم اینکه من حالا یه شغلی دارم که یه پولی از کنارش در بیاد نگاه نمی‌کرد. جزو آدمایی بود که واقعا عاشق شغلش بود، یعنی به خاطر علاقه و عشقی که به پرستاری داشت روزاشو با این شغل میگذروند. حالا مورد بعدی همین بود که خب میتونست یه درآمدی هم کسب کنه. مارتا میگفت من پرستاری رو واسه این دوست دارم که میتونم به بقیه آدم‌ها کمک کنم. این کمک کردن به من یه حس خیلی خوبی دست میده. اما من اصلا به جنبه مادیش نمیتونم نگاه کنم. نه اینکه حالا حقوق نگیره، منظورش این بود که اصلا پوله براش اهمیتی نداشت. البته این رو هم باید در نظر بگیریم، زندگی اجتماعی مارتا خیلی زندگی اجتماعی ناموفقیه، همچنان به خاطر ظاهرش کسی باهاش دوست نمیشد. پس حالا تنها کاری که میتونست بکنه این بودش که توی حرفه و شغلش خودش رو غرق کنه. انقدر توی کارش موفق بود که خیلی هم زود ترفیع میگیره. زیر 1 سال، هنوز تا پایان سال نشده بود، بهش ترفیع میدن و میشه سرپرست پرستاری اون بخش. اما از نظر روانی خیلی افسرده بود، اصلا حال روز خوبی نداشت. همچنان منتظر بود که یک مردی با همون یک شاهزاده‌ای با اسب سفید واقعا بیاد دنبالش و ببرتش به یک زندگی و دنیای خیالی، چیزی که همیشه تو ذهنش تصور میکرد. یه روز یکی از همکاراش توی یه صحبتی با مارتا همجور داشتن با هم درد و دل میکردن. مثلا مارتا بهش میگه که من خیلی ناراحتم، هنوز نتونستم شخص مورد علاقم رو تو زندگیم پیدا کنم. همجوری داشتن حرف میزدن، حالت مسخره بازی، حالت شوخی. به مارتا میگه چرا نمیری توی این کلاب قلب‌های تنها، اونجا دنبال مرد رویاهات بگردی؟ میگم به مسخره این حرف رو میزنه، یعنی اصلا جدی نمیگفت، یعنی نمیخواست اینو پیشنهاد بده. و مارتا هم الکی میخنده و به رو خودش نمیاره. اما وقتی که میره خونه راجع به این موضوع بیشتر تحقیق میکنه که اصلا این کلاب قلب‌های تنها چی هست. ببینید یه مجله‌ای بود که شما میتونستید، حالا اون زمان که گروه‌های تلگرام و واتساپ و اینجور چیزا نبود دیگه، برای این مجله مشخصات خودتون رو مینوشتید، حالا عکس از خودتون میفرستادید، مشخصاتتون رو مینوشتید، این مجله مشخصات شما رو چاپ میکرد برای انتشار بعدی. و اگر یک مردی، یک شخصی مشخصات شما رو میخوند، خوشش میومد، به آدرستون نامه مینوشت و اینجوری با هم آدم ها میتونستن ارتباط برقرار کنن. اسمش کلاب قلب‌های تنها بود. مارتا میره مجله رو میخره، روش این که چطوری میتونه برای اینا مشخصات ارسال کنه رو میخونه، میبینه خب یه فرمی باید پر کنه، این فرم رو پر میکنه، یه سری چیزا راجع به خودش مینویسه و ارسال میکنه برای این مجله. نشسته بود حالا به امید این که شاید شاهزاده رویاهاش از طریق این مجله بتونه پیداش کنه. اما 2 چیزو مارتا منشن نکرده بود. یک وزنش بود که تا اون روز مارتا حدوداً 115 کیلو بود وزنش. 2 اینکه 2 بچه کوچیک داره. اینا رو ننوشته بود تو مشخصاتش. حالا مارتا برای زندگیش یه امید و آرزویی پیدا کرده بود. هر روز بعد از اینکه از سر کار برمیگشت خونه، میومد صندوق پستی رو چک میکرد با امید به این که یک نامه‌ای از کسی دریافت کرده باشه که اون آدم بگه من به تو علاقه دارم و به هر حال یک آشنایی بینشون صورت بگیره. هر روز میومد صندوق پستی رو چک میکرد، اما هیچی توی صندوق پستی ارسال نشده بود براش. خب حالا مارتا رو همینجا ول کنیم، نگه داریم، پاس کنیم، دوباره برگردیم به عقب چندین سال قبل تا بریم با شخصیت دوم داستان امروزمون آشناشیم. توی 17 دیسمبر 1914 یک پسری به دنیا میاد به نام ریموند مارتینز فرناندز. توی جزیره هاوایی به دنیا اومده بود این پسر. والدینش از اصلیتشون اسپانیایی بود. از این
آدم‌هایی بودن، از این مادر و پدرهایی بودن که خیلی مغرور بودن. دماغشون رو میگرفتن بالا، میگفتن ما از همه بهتریم، نژاد برتریم، یه ذره از این تفکرات این مدلی. فکر کنم پوینتمو گرفتیم. ریموند برخلاف مارتا از بعد به تولدش یه پسر خیلی لاغر بود و این لاغریش برای خانواده‌اش نشون دهنده ضعفشون بود. خانواده‌اش همه از اینایی بودن که خیلی چارشونه بودن، خیلی هیکل درست حسابی و مثلا حالا خوش بر روی داشتن، اما ریموند اینطوری بود، یه کودک لاغر. میگفتن تو ضعیفی، تو مردنی و تو باعث ضعف خانواده مایی. من نمیدونم این چه دنیایه. یکی داره اون سر دنیا به خاطر چاق بودن یک سر مسخره میشه، تحقیر میشه از زمان بچگیش تا بزرگسالیش. یکی دیگه به خاطر لاغر بودنش. یعنی آدمیزاد تکلیفش واقعا با خودش مشخص نیست. ریموند از این ور توسط پدرش خیلی مورد تمسخر قرار میگرفت. یعنی پدرش اصلا دوستش نداشت، اصلا به این بچه اهمیت نمیداد و هر بار که میخواستن با هم صحبت کنن پدرش بهش میگفت کاش یک پسر قوی تر از تو داشتم. وقتی ریموند فقط 3 سالش بود، خانواده‌اش تصمیم میگیرن که بیان مهاجرت کنن برای ادامه زندگی به آمریکا. این کار رو هم میکنن، اما سال 1932 ریموند احساس میکنه زیاد زندگی تو آمریکا رو دوست نداره، اونم با یه خانواده‌ای که خیلی بهش علاقه ندارن. قرار بر این میشه که برای ادامه زندگی و کمک کردن توی کارهای مزرعه برگرده اسپانیا پیش عموش. توی اسپانیا که میره زندگیش مقدار حالا به هر حال اوکی تر بود با عموش. حدود 20 سالگی با یک زنی آشنا میشه. این دختر از همون دختر همون محله حساب میشد و با هم ازدواج میکنن. اسم همسرش انکارناسیون رابلس بود. ازدواج میکنن، یه خونه کوچیکی هم همونجا میگیرن، از این کلبه های کوچیک که حالا زندگیشون رو با هم بتونن ببرن جلو. حالا دیگه ریموند اون لاغرندام بودن و به قول پدرش ضعف‌های دوران بچگیش رو گذاشته بود پشت سر و الان شده بود یه مرد جوون خوشندام، خوشتیپ که خیلی هم به نظر بقیه سکسی می اومد. از نظر رفتاری بخوام بگم ریموند بسیار مرد آروم و ملایمی بود. توی روستا اعضای اونجا دوستش داشتن. رفتارش با همسرش خیلی نرمال بود، معمولی بود. همسرش خیلی دوستش داشت. همه چی توی زندگیشون به طرز خیلی خوبی، معمولی و عالی بود. جنگ جهانی دوم شروع میشه و ریموند تصمیم میگیره بره به نیروی دریایی اسپانیا ملحق شه. اما طی یه سری اتفاقات قرار میشه که جاسوسی انجام بده، جاسوسی برای بریتانیا و اتفاقا جزو جاسوس‌های خیلی خوبی هم میشه. حالا خیلی دیتیل زیادی توی اون بره زندگیش وجود نداره. خب اگر وجود داشت البته جای تعجب بود چون جاسوسه دیگه، ولی فقط تا این حد نسبت به گفته خودش خیلی جاسوس خوبی بود. یعنی اطلاعات رو خیلی خوب به دست می آورد. اگر مأموریتی بهش داده می شد خیلی خوب از پسش برمی اومد. حتی گاهی اوقات اگر این مأموریت ها سخت بود براش مهم نبود، انجام میداد. به وظایفش خیلی وفادار بود و آرمانهاش هیچ وقت زیر پا نمیذاشت. اواخر سال 45 جنگ در حال تموم شدن بود و ریموند هم تصمیم میگیره که برگرده خونه پیش همسرش. البته تو فکر این بود که با خانواده‌اش کلاً جمع کنن برن آمریکا. میگفتش که توی آمریکا موقعیت‌های شغلی بهتره، بیشتره و به هر حال من و خانواده‌ام آینده درخشانی پیش رو داریم. با یک کشتی باری از یه جزیره‌ای میره که از طریق این کشتی بخواد برگرده به خونش. یه اتفاقی توی این کشتی میفته که زندگیش رو برای همیشه تغییر میده. موقعی که میخواست از عرشه بره بالا، یه میله فولادی خیلی اتفاقی کنده میشه و صاف میخوره روی سر ریموند، میخوره بالای سرش.
خیلی شانس میاره که نمیمیره، اما این جراحت باعث فرو رفتگی شدید روی جمجمش میشه. درسته که گفتیم جونش رو از دست نداد، اما این اتفاق به معنای واقعی آسیب به مغزش میزنه. این آسیب انقدر شدید بود که همون موقع میبرنش بیمارستان و حدود 1 سال توی بیمارستان میمونه تحت نظارت کادر پزشکی بود، برای اینکه مطمئن شن حالش خوبه و حالا دیگه میتونه به زندگی نرمال برگرده. حدود 1 سال بعد حالا شرایطش بهتر شده بود دیگه، پزشکا تشخیص داده بودن که میتونه بدون مراقبت‌های داخل بیمارستان به زندگی عادی روزمره‌اش برگرده و ریمن تصمیم میگیره که دیگه حالا جمع کنه بره پیش خانواده‌اش. اما یه مشکلی بود. ریمن فقط از نظر فیزیکی، حالا یه مقدار سرش اینا جای بخیه و اینا به وجود اومده بود، فقط اونجوری تغییر نکرده بود. از نظر اخلاق و رفتاری هم خیلی تغییر کرده بود. بیفور افتر شده بود. قشنگ یه شخصیت دیگه رفته بود توی بیمارستان، یا میشه اینطوری گفت با یه شخصیت دیگه ای رفته بود که وارد کشتیشه و حالا بعد از این اتفاق انگار یه نفر دیگه از بیمارستان اومده بود بیرون. ریمندی که خیلی خوش اخلاق بود، خوش برخورد بود، با حوصله، صبور، مهربون بود، الان عصبی شده بود. دنبال هر چیزی رو بهانه میکرد که فریاد بزنه، از هر چیزی ایراد میگرفت. سردردهای مکرر میومد سراغش، سردردهایی که عربده میزد از شدت درد و با یه وقتا مجبور بود روزها توی یه اتاق خودش رو حبس کنه، نه نور بهش بخوره نه صدا بهش بخوره، نمیتونست درست حسابی غذا بخوره. کلا زندگی براش خیلی متفاوت شده بود. زودرنج و بد اخلاق شده بود، اصلا نمیشد باش حرف زد. کسی دیگه لبخند این آدمو نمیدید. ریمندی که همیشه میخند، میگم خیلی خوش اخلاق، خوش چهره و برخورد بود، اصلا کلا شده بود یکی دیگه. من وقتی داشتم پرونده پزشکیشو بررسی میکردم، البته خب چون کیس قدیمیه پرونده پزشکیش هم اونقدر کامل در دسترس نبود، حالا چه در دسترس من چه برای پزشکایی که میخواستن روی پرونده پزشکی ریمن تحقیق کنن. با یه سری حدسایی که زده میشه این وسط گفتن که اصلا چیز بعیدی نیست این مدل آسیبی که من خیلی حالا عامیانه دارم بهتون میگم، اصطلاحات پزشکیانه نمیخوام به کار ببرم گیجشین، گفته بودن این آسیبی که به سرش رسیده، اون قسمت از سرش که میله خورده، اصلا چیز عجیبی نیست که یک بخش عظیمی از مغزش رو تحت تاثیر قرار داده که باعث میشه اصلا رفتارهاش تغییر کنه، یه سری چیزها رو نفهمه یا ناخودآگاه رفتارهای غلطی از خودش نشون بده. یک بخشی از سرش که باید تشخیص بده، اون بخشی که خطر رو آدم احساس میکنه، بخشی که شما میدونی این کاری که داری انجام میدی مثلا ریسکه یا خطرناکه، اون بخش از مغز ریمند به مشکل خورده بود. برای همین خیلی جاها دیگه خطر کارها رو احساس نمی‌کرد، نمی‌فهمید کاری که داره انجام میده کار ریسکیه. فریادی که الان داره میزنه ممکنه اطرافیانش رو ناراحت کنه یا ممکنه یک دعوایی را بندازه، یا به طور مثال این کار غلطیه توی جامعه، جرم حساب میشه. مثلا یادگیری، قدرت تحلیل و استدلال و بخش‌های منطقی عملکرد مغزش عملاً به مشکل خورده بود و اون چیزی که ما از اینجا به بعد می‌خوایم شاهدش باشیم ریمندیه که بسیار تغییر کرده. به هر حال تصمیم میگیره با یک کشتی برگرده به خونه. اون کشتی وقتی توی یک بندر وای میسه، ریمند یه کار عجیبی میکنه. یهو میره توی بخشی که حالت باره، انبار و ایناست و مسافرها خیلی از بارهاشون رو اونجا گذاشتن، شروع میکنه لوازم بقیه رو باز کردن و تلاش کردن که از توشون یه چیزی بدزده. ریمندی که تا به الان از خودش اصلا نه دزدی نشون داده بود نه کودکی عجیب غریبی داشت. حالا درسته بچگی از سمت خانواده‌اش به خاطر ظاهرش خیلی تحقیر میشد، اما من هیچ بخش دارکی توی بچگیش پیدا نکردم. حیوان آزاری، مثلا آتش سوزی، قلدری کردن برای بقیه، هیچ چیزی نبود دیگه. براتون واسه همین تعریف نکردم. همه چیز خیلی نرمال و عادی بود. حالا الان یهو شروع کرده دزدی. بعد فکر نکنید دنبال چیز مهمی هم بودا، آتشخال داشت میدزدید.
خب قطعا یکی از نگهبانای توی کشتی میبینتش، مچشو میگیره و میفرستنش به اداره پلیس به جرم دزدی. اونجا وقتی ازش میپرسن که چرا داشتی دزدی میکردی، چه غلطی داشتی میکردی، ریموند با یه حالت گیجی میگه که نمیدونم واقعا چرا داشتم این کارو میکردم. من دیدم یکی اومده داره یواشکی هر میخنده و دزدی میکنه، داره لوازم بقیه رو میدزده. من پیش خودم گفتم خب بذار منم بدزدم. یعنی اصلا انگار که ریموند نمیتونست بفهمه این کار خوب نیست، این کارو نباید انجام داد، دزدیه، نباید دستشو بکنه تو لوازم بقیه. بعد حالا فکر میکنید چی دزدیده بود؟ یه حوله. به هر حال نیروی پلیس این حرف رو قبول نمیکنه، فکر میکنه که ریموند داره باشون بازی میکنه، داره مسخره بازی در میاره و هدفش دزدی و چیزهای بیشتر بود. میگن تو باید بری زندان. حبسی که براش میبرن 1 سال زندان بود و حالا ریموند هنوز پیش خانواده‌اش برنگشته، باید راهی زندان شه به خاطر دزدیدن یک حوله، در حالی که اصلا خودش هم نمیدونه چرا این کارو کرده. وقتی که توی زندان بود با یه آقایی آشنا میشه، همسلولیش بود این آقا. این از پیروای یه دینی بود، یه دین عجیب غریب به نام مذهب وودون. این دین وودون یک دین باستانی، یک دین قدیمیه که اصلا بیس اصلیش بر اساس ماجیک و بلک ماجیک و وودو و اینجور چیزاست. شروع میکنه از صبح تا شب، شب تا صبح با ریموند راجع به دنیای مرده ها و روح و جن و احضار روح و این چیزا صحبت کردن. میگم مثلا کل این دین این بود بیسش و خیلی برای ریموند این صحبت ها جالب بود، جذاب بود. حالا به خاطر این دین وودون ریموند کاملا متقاعد شده بود که یک قدرت پنهانی درون خودش داره روی زنان. این قدرت از وودون سرچشمه میگیره و خیلیش هم مربوط به قدرت جنسیه. زمانی که یه سری جادو و کارهای عجیب غریب بکنه توی این دین، اینا میکس میشه با قدرت جنسیش و قدرت جنسی رو به اوج خودش میرسونه. یه چیزی هم راجع به این دین بگم، چون بیس این دین راجع به میگم بلک ماجیک و این چیزاست. خیلی ها توی همون آفریقا این دین رو دین شیطانی میشناسن. یکی از دینای خیلی قدیمی آفریقاست، معمولا توی نیجریه بیشتر دیده میشه. قدمتش به 5000 سال پیش برمیگرده. حالا اصلا داستان چیه؟ باورشون اینه که یعنی باور ریموند این بود، یه سری ارواح وجود دارن که میتونن به ریموند کمک کنن تا یه جورایی زنا خیلی بهش علاقه‌مند شن. البته این رو هم بگم توی این دین یه بخش‌هایش هم در رابطه با شکنجه کردن آدم‌ها و قربانی انسان هست. حتی خیلی که نه، حالا یه سری از فیلم‌های توی هالیوود الهام گرفتن از این دین، یه سری فیلم‌های ترسناک رو درست کردن. من داشتم راجع به این دین تحقیق می‌کردم. به هر حال باور ریموند حالا چی بود؟ راه میرفت توی همون زندان به بقیه همسلولیا و همبندیاش میگفت که من یه قدرتی دارم، یه سری ورد میتونم بخونم، یه سری چیزا رو توی مراسم‌های خاص خودم با هم ترکیب کنم و یه کاری کنم که از مایل ها اونورتر، مایلز اوی، زنا به من علاقه‌مند بشن. و اگر که باور ندارید فقط به حالا یه دوستی، همسری، کسی که دور براتون هست بگید یه دسته از موشو برای من بفرسته و ببینید من چجوری اون آدم رو به خودم علاقه‌مند کنم، در حالی که اون زن اصلا منو تا حالا از نزدیک ندیده. یعنی یک توهمی که شیشه همین توهم رو در آدم‌ها به وجود نمیاره، اما مذهب میتونه به وجود بیاره. میگم مراسمش هم اینجوری بود که باید یه دسته مو، گوشواره، حالا مثلا به گفته خودش مو اگر بود خیلی بهتر کار میکرد، یه شیئی از یک زنی رو داشته باشه، یه سری حالا بکنه روش، کارهای عجیب غریب انجام بده و ارواح بهش کمک میکنن. اون زن علاقه‌مند میشه خیلی به ریموند. الان دیگه آخرای سال 46 شده، ریموند 1 سالش توی زندان گذرونده و میخواد آزاد شه.
دلیلی که من خیلی از زندگیش با همسرش براتون نمیگم به خاطر اینه که بعد از این اتفاق اصلا خیلی زندگی شخصیش هم با همسرش به هم میریزه. یعنی یه جوری میشه که اصلا دیگه زنش رو دوست نداشت، خیلی باهاش دعوا میکرد. همسرش هم بهتون اشاره کردم یک زن واقعا ساده روستایی بود، از اینایی بود که میگفت اشکال نداره دیگه، همسر منه، شوهر منه، رو سرم هم اگر رید اشکال نداره، من باید سکوت کنم. یعنی همچین تصوری واقعا داشت. از زندان میاد بیرون، ولی اطرافیانش، حالا همسرش، خانواده هاشون، همه متوجه این تغییر رفتار توی ریموند شده بودن. علنا میدیدن که اصلا ریموند یکی دیگه از در خونه رفت بیرون، بعد از چند سال کلا یکی دیگه اومده. حتی یه ذره از نظر ظاهری هم قیافش تغییر کرده بود. موهاش در نمی اومد، مخصوصا اون ناحیه‌ای که ضربه خورده بود، در حالی که قبلا موهای خیلی پرپشت و مشکی داشت. جای زخم قشنگ مونده بود، بالای سرش کاملا مشاهده میشد و ریموند مدام خودش رو توی اتاق حبس میکرد. روزا سردردای خیلی شدید داشت، عقب‌ترم بهتون گفتم این سردردا دست از سرش بر نداشته بود و با وجود این که همسر هم داشت، خانواده و فامیل و اینا همه دور برش بودن، اما خیلی احساس تنهایی میکرد. نمیدونم از چه طریقی با این مجله قلب‌های تنها آشنا میشه. ریموند یه فکری به سرش میزنه، میگه من برای چی برم کار کنم پول در بیارم وقتی این همه زن پولدار توی دنیا وجود داره که من میتونم از پول اونا استفاده کنم. از طریق این مجله مشخصات بقیه رو میخوند، بهشون نامه مینوشت و خودش رو حالا هر بار یه اسمی معرفی میکرد. دروغ مینوشت، همه حرفاش دروغ بود، نامه‌اش همه دروغ بود. میگفت که آره من مثلا مشخصات تو رو خوندم، یک دل نه صد دل به تو علاقه‌مند شدم. اون زنا هم معمولاً همشون خیلی زنای تنهایی بودن، از تنهایی رو آورده بودن به نامه نوشتن توی همچین مجله‌ای به امید اینکه یک زوج مناسبی برای خودشون پیدا کنن. ریموند ازشون میخواست که حالا یه مویی، یه شیئی، یه چیزی از خودشون براش ارسال کنن. اونا هم معمولاً میفرستادن و ریموند به خیال خودشون مراسم‌های مذهبیشو انجام میداد. یه مقدار دوستی و آشناییشو با اینا بیشتر میبرد جلو و سر یک فرصت مناسب ازشون قشنگ دزدی میکرد و کلاهبرداری. این رفتار شده بود شغل 24/7 ریموند. یعنی واقعا قشنگ به عنوان یک بیزینس داشت بهش نگاه میکرد. حالا شاید از خودتون بپرسین چرا اون زنا از ریموند شکایت نمی‌کردن؟ از یه نفر کلاهبرداری کرده بود، از 3 نفر دزدی کرده بود، از 10 نفر، بالاخره یکیشون باید شکایت کنه. خیر، شکایت نمی‌کردن به چند دلیل. یک اینکه جامعه اون موقع برخوردش با این مسائل خیلی بد بود. اولین کسی که میخواست این خانم‌ها رو مسخره کنه نیروهای پلیس توی پلیس استیشن بودن. اولین نفر اونا میخواستن به این زنا بخندن که خاک تو سرت، رفتی از تنهایی، آخه کدوم اسکلی میره توی این مجله ها نامه مینویسه، رفتی نامه نوشتی یارو ازت دزدی که حقت دیگه، احمقی. قشنگ همچین دیدگاهی بود. خب کی خوشش میاد هم مالش رو از دست بده، هم شخصیتش رو یکی تحقیر کنه؟ اصلا به هر دلیلی وقتی از یک نفر کلاهبرداری میشه باید پیگیری بشه. مجرمه. مال باخته نباید جای این دوتا با هم تغییر کنه، که البته تو مملکت ما میکنه، ولی اون زمان هم همینطوری بود. این الان مملکت ما بود، خود مال باخته رو خیلی تحقیر میکردن. مورد بعدی این که اگر این زنا میخواستن شکایت کنن عموما باید خب به هر حال اسمشون رو میگفتن، مشخصاتشون رو میگفتن و دوست نداشتن توی جامعه و اطرافیان اسمشون بپیچه که من آلیس به طور مثال رفتم از تنهایی وارد یک کلابی شدم که یه زوجی پیدا کنم، یه دوست پسری، یه همسری پیدا کنم و میدونی براشون یه حالت آبروریزی بود دیگه. البته الان هم این دیدگاه هست، الان هم خیلی ها رو من میبینم که از این اپلیکیشن های دیت دارن و توش هم خیلی موردهای مختلف پیدا میکنن ولی نمیگن، خجالت میکشن با اطرافیانشون بگن که ما توی این اپلیکیشن ها مثلا دنبال یک پارتنری میگردیم. ولی اون زمان این ترس و خجالت خیلی بیشتر بود. یه جورایی هم تابو بود. یه نفر به عنوان آقا
اوکی بود که بره دنبال همسر واسه خودش بگرده، حالا حتی زیر سنگ تو بیابون. تازه بقیه تشویقش هم میکردن. ولی به عنوان یه خانم این خیلی بد بود، زشت بود تو جامعه و کلی هم میخواستن انگ بزنن به اون آدم. به این دلایل خانم‌ها اصلا شکایت نمیکردن از ریموند. اما ریموند این فکر رو نمیکرد. ریموند پیش خودش فکر نمیکرد خب به این دلایل اینا نمیرن از من شکایت کنن. میگفت ببین من اینا رو جادو کردم، اینا عاشق و شیفته من شدن، برای همین حتی بعد از اینکه من دارم ازشون دزدی میکنم بازم نمیرن از من شکایت کنن. متاسفانه این اتفاق، این شکایت نکردن ها باعث شده بود که توهمات ریموند بیشتر شه توی این موضوع وودو و جادو و دعا و اینجور چیزاش. چندین ماه ریموند این نامه نوشتن ها رو ادامه میده تا اینکه با یک خانومی آشنا میشه به نام جین. جین تازه از همسرش جدا شده بود. توی نامش نوشته بود که من تازه از همسرم جدا شدم، تنهام و دنبال یک رابطه‌ای میگردم، آمادگی اینو دارم که با این نفر دیگه آشناشم، دوست دارم مردی که باهاش آشنا میشم مهربون باشه. طبیعتا ریموند هم توی این نامه خودش رو یک مرد خیلی مهربون معرفی میکنه، میگه من اون خصوصیاتی که تو دنبالش میگردی رو دارم و نامه‌نگاری‌هاشون با هم هی ادامه پیدا میکنه. کار در حد نامه‌نگاری نمیمونه، خب اینا باید همدیگر هم میدیدن دیگه. اصلا هدف ریموند همین بود. به مرور بعد از نامه نوشتن با آدم‌ها آشنا میشد، با زن‌ها در واقع، و یه جوری خودش رو تو دل و زندگیشون جا میکرد، سر وقت یه چیزی ازشون میدزدید و فلنگو میبست میرفت. با جین آشنا میشه، قرار ملاقات میذارن، توی همون قرارهای اول با هم سکس داشتن. توی سکس خیلی جین رو ارضا میکرد، راضی نگه میداشت، خیلی خودش رو آدم خوبی جا زده بود و جین هم وضعیت مالی خوبی داشت، زن پولداری بود. یه جوری میشه که تصمیم میگیرن با هم با کروز برن سفر، مثلا چند تا شهر رو بگردن با پول جین. سفر چند هفته ایشون شروع میشه، هر جا توی حالا اون به خدمه یا اگر جایی توی شهر مثلا میخواستن برن هتل چیزی بگیرن خودشون رو زن و شوهر اعلام میکردن. چند هفته خیلی خوش و خرم، بگو و بخند. یکی این دوتا رو از دور میدید فکر میکرد اینا یک زوج عاشقی هن که هیچکی نمیتونه به این میزان از خوشبختی توی زندگی اینا برسه. در نظر دارید دیگه ریموند هنوز اینجا متأهله، یک همسر داره. یه تصمیم عجیبی میگیره، دست جینو میگیره ببره به همسرش معرفیش کنه. بعد از این سفر چند هفته ایشون به جین گفته بود که این همسر منه اما من میخوام ازش جداشم. به همسرش گفته بود این جین دوست منه، دوست کاری منه. خب یه چند روزی این سه نفر با هم میگشتن، میرفتن این ور اون ور، شام میخوردن، جین توی خونهشون رفت و آمد میکرد و همه چیز تقریبا نرمال بود. نرمال که نمیشه گفت، خب همسرش حس خوبی نداشت، نه به جین نه به رفتار ریموند. میدونست ریموند داره دروغ میگه، میدونست یه چیزی این وسط اشتباهه ولی سکوت میکرد. اما 7 نوامبر یه اتفاقی میفته. این سه نفر رفتن توی یک هتلی اتاق گرفتن و مشخص نیست که حالا ریموند و جین توی یه اتاق بودن، همسرش توی یه اتاق دیگه، یا ریموند با همسرش توی یه اتاق بود، جین توی یه اتاق دیگه. اطلاعات راجع به این شب خیلی کامل و دقیق نیست و من خیلی تحقیق کردم، تا همین حدی که دارم براتون تعریف میکنم اطلاعات وجود داشت. برای همین یه کوچولو اگه یه جاهایی یه چیزایی گنگه، چون دیگه واقعا بیشتر از این اطلاعاتی نبود راجع به اون شب. من هر آنچه پیدا کردم و دارم براتون تعریف میکنم. به هر حال مهم اینه که هر سه نفر اون شب توی اتاق بودن، توی هتل بودن، 2 تا اتاق گرفته بودن و نصف شب، آخرای شب، یه دعوایی پیش میاد بین این سه نفر. باز دوباره این دعوا منشن نشده بود که دقیقاً دلیل این اختلاف و درگیری لفظی چی بوده، ولی ما میتونیم یه حدسایی بزنیم دیگه. قطعاً یا همسر ریموند متوجه شده که ریموند با جین رابطه جنسی داره و اون اصلا در حد دوست نیست، مثل یک دوست دختر میمونه براش، یا جین متوجه شده که ریموند اصلا قرار نیست از همسرش جدا شه و بهش دروغ گفته و یه نقشه های دیگه تو سرش داره. به نظر من از این دو حالت خارج نیست. به هر حال اختلاف بین این سه نفر پیش میاد. همسرش
اتاق رو ترک میکنه، میره یه چند ساعت یه ذره راه بره این ور اون ور، فکر و ذهنش رو آزاد کنه. نصف شب کارکنای هتل میبینن که ریموند هم اتاقش رو ترک میکنه و میره و فردا صبحش یه دونه از این هاوسکیپینگ ها که رفته بود اتاق رو تمیز کنه، خدمه هتل، جنازه جین رو پیدا میکنه روی تخت. نکته ناراحت کننده اینجا اینه که وقتی پلیس میرسه مرگ طبیعی اعلام میکنه مرگ جین رو. خب این رو هم بگم البته هیچ آثاری از درگیری وجود نداشت، خفگی، حتی تجاوز، کبودی تو تن جین، هیچی. جین روی تختش خوابیده بود و کاملا صحنه شبیه یک سکته قلبی بود. برای همین اصلا جسدش رو نمیفرستن واسه بررسی و به پزشکی قانونی، میگن خب این به مرگ طبیعی مرده قلبش وایساده. با اینکه کارکنان میگن مثلا ما دیدیم که ریموند نصف شب بدو رفت بیرون، ولی پلیس اهمیتی نمیده. جسد جین رو بدون هیچ حالا تحقیقی خاک میکنن. بعدها خانواده‌اش شک میکنن به اینکه یکی جین رو به قتل رسونده و احتمال خیلی زیاد با سم به قتل رسوندتش. نبش قبر میکنن که بتونن بفهمن آیا با سم مرده یا نه، اما دیگه خیلی دیر شده بود و نمیتونن، حالا با تکنولوژی که اون موقع وجود داشت و علمی که اون زمان محدود هم بود در این زمینه ها، نمیتونن این تشخیص رو بدن. زمانش دیگه گذشته بود. شما با همون روز این رو میبردید، جسد رو میبردید کالبد چکاپی تا بفهمید که آیا با سم مرده یا نه. حالا دوباره باز برگردیم به ریموند، ببینیم فرداش چیکار کرده. برمیگردن خونه، وضعیتش با همسرش خیلی بد بود، یه سر با هم دعوا میکردن و همسرش یه چیزایی بو برده بود که ریموند یه کارایی داره میکنه، یه حالا داره مردم رو تیغ میزنه یا یه بلایی سر جین آورده. در حالی که خیلی همسرش آشفته بود، حال بدی داشت، ولش میکنه، باز دوباره میره سراغ زندگی خودش. همسرش رو تو خونه میذاره، میره به شهر دیگه به ادامه این کلاهبرداریش برسه. میره به جایی که جین، به شهری که جین زندگی میکرد، میره توی آپارتمان قدیمیش و یه وصیت‌نامه جعلی درست میکنه. با اینکه مادر سالخورده جین توی اون خونه داشت زندگی میکرد، آپارتمان و تمام لوازم رو برمیداره برای خودش. میگه من وصیت‌نامه دارم، جین همه اینا رو داده به من و واقعا وصیت‌نامه رو خیلی خوب جعل کرده بود. تمام مال و اموال جین رو برای خودش میکنه و حالا این دارایی ها رو میفروشه، پول خیلی خوبی به جیب میزنه. این که میگم دارایی ها رو فروخت، پول خوبی به جیب زد، منظورم خونه نبوده. توی اون خونه هنوز وایساده بود، داشت زندگی میکرد. همچنان برای زنای دیگه نامه مینوشت، دعوتشون میکرد به خونهش، در واقع به خونه جین، خونه خودش نبود، و به دروغ بهشون میگفت که اینجا خونه منه، من نمیدونم یه تاجرم، این مال و اموالی که میبینید و از طریق تجارت به دست آوردم. همزمان هم با 8 نفر 10 نفر در حال نامه‌نگاری بود. یکی از این 9-10 تا زنی که ریموند داشت بهشون نامه مینوشت مارتا بود. دوباره برگردیم به مارتا، ببینیم مارتا داره چی کار میکنه. از نظر کاری انقدر خوب جلو رفته بود که باز دوباره مجدد یک ارتقای شغلی بهش میدن. خیلی سر کار همه روش حساب باز میکردن، کارش رو خیلی خوب و جدی داشت جلو میبرد، اما همچنان زندگی عشقی اجتماعیش خیلی به مشکل خورده بود، خیلی مشکل داشت در واقع. و هر روز که از سر کار برمیگشت با ناامیدی اون صندوق پستی رو چک میکرد، همچنان میدید هیچ نامه‌ای براش ارسال نشده. هر روز یه ناراحتی خیلی عمیقی ته دلش بود که چرا من نمیتونم مثل آدمای دیگه یه زندگی عشقی و عاطفی نرمالی رو داشته باشم، چرا من نمیتونم، یکی نیست که بیاد منو دوست داشته باشه و ما یه زندگی عاشقانه رو با هم جلو ببریم. درست قبل از کریسمس، چند روز مونده بود به تعطیلات کریسمس، یکی از روزایی که مارتا با ناامیدی داشت صندوق پستی رو چک میکرد، یه نامه پیدا میکنه. قلبش شروع میکنه به زدن، یه ذره هیجان زده میشه، ولی باز پیش خودش میگه خودتو کنترل کن، شاید این نامه اصلا هیچ ربطی به اون کلابه نداشته باشه، به اون مجله نداشته باشه.
نامه رو باز میکنه و میبینه که یک نفر داره بهش ابراز عشق میکنه. متاسفانه اون یک نفر ریموند بود و مارتا حالا خیلی خوشحال بود که بالاخره بعد از این همه مدت صبر یکی نامش رو دیده. نامه به نام ریموند نوشته شده بود از خیابون 139 غربی توی شهر نیویورک. گفته بودش که یه تاجر موفقه، توی جامعه خیلی قابل احترامه، ثروتی که الان داره آدم ثروتمندیه و ثروتی هم که داره از تجارت واردات صادرات به دست آورده. انقدر توی این نامه ریموند مؤدب بود، انقدر ادبیات زیبا و متینی داشت، انقدر قشنگ همه چیزو واو به واو راجع به خودش توضیح داده بود، نوشته بود، خیلی با وقار ادبیاتی که استفاده کرده بود. اصلا مارتا خشکش زده بود، باورش نمیشد. بارها از اول تا آخر هی نامه رو خوند، دوباره رسید به انتها، دوباره شروع که از اول 20 بار این نامه رو از اول تا آخر خوند و باز نمیتونست باور کنه که واقعیه. واقعا این آدم برای من نامه نوشته، از من خوشش اومده. در ادامه ریموند گفته بودش که اصالتا اسپانیاییه، یه مدت اومده توی آمریکا، میخواد بیزنسش رو توی آمریکا هم ارتقا بده و یه خونه خیلی بزرگی هم داره. فضای این خونه خیلی زیاده، دنبال اینه که این فضا رو با یکی تقسیم کنه، یکی مثل همسر آیندهش. انتهای نامش هم نوشته بود به مارتا که گفته بودی توی نوشتت پرستاری، من میدونم که پرستارها خیلی مهربونن، قلب بزرگ و مهربونی دارن و من مشتاقانه دلم میخواد جواب نامه ازت بگیرم. الان میتونید حال مارتا رو تصور کنید دیگه، با تمام داستانی که تعریف کردیم، بعد از این همه سال وارد روابط مختلف شدن، هی شکست خوردن، الان این بچه چه حالیه، چقدر خوشحاله. این نامه و نوشته های ریموند فراتر از تصوراتش بود. هر جا میرفت این نامه رو با خودش میبرد، تو هر فرصتی که پیدا میکرد دوباره نامه رو میخوند. لانچ تایم بود، منتظر بود که مثلا حالا یه نیم ساعت استراحت داشت ما بین کارش، نامه رو باز میکرد میخوند. داشت میومد به سمت خونه، توی مسیر رفت و آمد نامه رو میخوند. باورش نمیشد که یک آدم چقدر خوب و قشنگ نامه نوشته، چقدر خوب همه چیز رو توضیح داده و بیان کرده. این میشه که تصمیم میگیره براش یک نامه‌ای بنویسه، یک نامه‌ای در جواب ارسال کنه. میره یه ذره پاکت نامه و یه سری خودکار و لوازم تحریر گرون میخره و یک مکاتبه 2 هفته‌ای بین این دو نفر انجام میشه. 2 هفته این نامه مینوشت، ریموند جوابشون میداد. تقریبا 10 نامه بینشون رد و بدل میشه. ریموند عکس مدام میفرسته. این رو هم بگم، یادتونه گفتم ریموند ریزش مو پیدا کرده بود، موهاش به مشکل خورده بود، از کلاگیس استفاده میکرد و خب هیچ کم نمیدونست که اصلا نمیدید اون زخمو، این اصلا کار به اونجاها نمیکشید که بخواد با یکی اونقدر صمیمی شه، اونقدر با هم وقت بگذرونن که کسی متوجه این مشکل شه. برای همین عکسایی هم که میفرستاد مثلا ظاهره یه آدم خیلی خوش تیپی داشتش توی عکسا. نوبت به مارتا میشه. ریموند ازش میخواد که خب تو هم از خودت برای من عکس بفرست. گفته بودم بهتون مارتا وزنشو دروغ گفته بود دیگه، بچه‌هاش هم نگفته بود اصلا 2 بچه داره و چون از بچگی هم مدام همه مارتا رو مسخره میکردن به خاطر وزنش، خیلی این بچه استرس داشت، خیلی میترسید که به یکی بگه من چاقم، من فلان کیلوام و طرف کلا بذاره بره. اونم وقتی یه همچین کیس نابی به خیال خودش پیدا کرده بود، حالا من بیام بهش بگم چاقم این بذاره بره، هیچ چی دیگه. واسه همین زمانی که ریموند ازش میخواد عکس بفرسته خیلی آشفته میشه. به ناچار با اکراه یه عکس برای ریموند ارسال میکنه، اما این عکس شامل خودش و یه عالمه پرستار دیگه بود. اینا همه یه عکس دست جمعی گرفته بودن. توی این عکس هم مارتا یه جورایی پشت یه پرستار دیگه قایم شده بود، یعنی خیلی مشخص نبود هم قیافه هم اندامش و وزنش. این عکس رو ارسال میکنه برای ریموند. حالت پینوشتم براش مینویسه که حالا حتما ما همو از نزدیک میبینیم، اما این عکس تمام واقعیت منو بیان نکرده. من در حال حاضر عکس دیگه ای نداشتم که برات بفرستم، داشت میترسید بفرسته. در واقع مارتا نمیدونست تنها چیزی که برای ریموند اهمیت نداره ظاهر خانوماست.
سن خانوماست. تنها چیزی که برای اون مهمه جیب خانوماست. همین. از اونجایی هم که مارتا گفته بود من پرستارم و خب رتبه بالایی هم توی پرستاری داشت، ریموند پیش خودش فکر کرده بود اوکی پس این آدم پولداریه، احتمالاً یه ملک با ارزشی، یه چیزی داره و برای همین این نامه‌نگاری و مدام با مارتا ادامه میداد. ریموند کارش هم خیلی خوب بلد بود، میدونست که باید تا قبل از ملاقات حضوری، حالا از طریق نامه‌نگاری یا از طریق تلفن، بتونه احساسات اون زنا رو برانگیخته کنه. یه همچین چیزی. مثلا خیلی نامه‌های اروتیک براشون میفرستاد، البته با میل خودشون، یعنی خیلی جنتلمن میرفت جلو، اجازه میگرفت ازشون. مثلا میگم من اجازه دارم یه مقدار باهات در رابطه با این مسائل صحبت کنم، من خیلی بهت گرایش دارم، یا حتی پای تلفن چنین صحبت‌هایی میکرد. خیلی تلاش میکرد که از نظر جنسی هم این زنا رو ارضا کنه و همه جوره دیگه، عاطفی، جنسی، جسمی، روانی، همه جوره اینا رو به خودش وابسته کنه تا بتونه قشنگ اعتمادشون رو به دست بیاره و توی یک فرصت مناسب کلاهبرداری رو بکنه و بره پی کارش، بره سراغ سوژه بعدی. حالا از نظر ریموند رابطه‌اش با مارتا به اون جایی رسیده بود که باید عملیات وودوشو انجام میداد. توی یک نامه از مارتا میخواد که یه دسته از موهاشو، یه تیکه از موهاشو براش ارسال کنه. مارتا اصلا شوکه نمیشه از چنین خواسته‌ای و خیلی هم خوشحال میشه. یعنی اینجوری برداشت میکنه که نگاه کن این انقدر منو دوست داره که دلش میخواد یه تیکه هم موهای منو واسه خودش داشته باشه. آخه به عقل هیچ آدم عاقلی هم نمیرسه یه نفر موی آدمو بخواد واسه چنین مراسمایی. یه تیکه هم موهاشو میکنه، با عشق و علاقه یه روبانی با یه روبان میپیچه بهش، عطر میزنه، میذاره توی نامه بعدی و ارسال میکنه برای ریموند. مارتایی که هیچ وقت توی زندگیش مورد تحسین و تمجید جنس مخالف قرار نگرفته بود، هیچ وقت هیچ کسی به این آدم یه دوست دارم ساده نگفته بود، هیچ وقت از زبون کسی نشنیده بود این کلمه رو و اینقدر هم براش عشق اولویت داشت توی زندگیش. حالا الان یکی رو پیدا کرده بود که همه جور آدم موفقی، از نظر بیزنس، از نظر اجتماعی، خیلی خوش استایله. عکسایی که خب ریموند براش فرستاده بود مارتا به دلش نشسته بود و ریموند هم توی اون زمان مثلا ظاهر خوبی داشت. این هم داشت به مارتا ابراز علاقه میکرد این آدم و بهش گفته بود من انقدر به تو علاقه دارم که دوست دارم یه تیکه از موهاتم داشته باشم. دیگه مطمئن شده بود نوبتی هم باشه این بار نوبت خودشه. بالاخره چی میگن، اقبال در خونش رو زده، بخت اومده در خونش، بخت بهش رو کرده، نمیدونم یه همچین چیزی. موهای مارتا میرسه دست ریموند، اون مراسم وودوشو انجام میده روی با این موها و حالا دیگه خیالش راحت شده بود که الان من مارتا رو به خودم علاقه‌مند کردم، خب دیگه الان وقتشه من میتونم با مارتا قرار بذارم. بهش توی نامه بعدی میگه من دلم میخواد ببینمت، وقتشه که ما دیگه هم ملاقات کنیم، تا کی هی میخوایم نامه نگاری کنیم و با هم تلفنی صحبت کنیم، وقتشه یه دیدار داشته باشیم. قرار میشه توی یک ایستگاه قطاری همو ببینن. مارتا هم خوشحال بود، هم خیلی استرس داشت، یعنی هم یه جورایی ناراحت بود. خوشحال بود به خاطر اینکه بالاخره میخواد معشوقش رو ببینه و اون هم انقدر بیقراره که مارتا رو ببینه. خب این نشون دهنده علاقهش به مارتا بود از دید مارتا. از طرفی هم ناراحت بود به خاطر اینکه دروغ گفته بود، اصلا نگفته بود 2 بچه داره، وزنش رو نگفته بود و واقعا استرس داشت که اگر ریموند ببینتش چه ریاکشنی میخواد نشون بده. میگه جهنم دیگه، حالا میرم، چاره دیگه ای هم ندارم. بالاخره 28 دیسمبر سال 47 این 2 نفر با هم کنار یک ایستگاه قطاری قرار میذارن. مارتا میرسه پیش ریموند و خیلی داشت بهش نگاه میکرد ببینه ریاکشنش چیه. ریموند خیلی معمولی باهاش سلام میکنه، دست میده، همو بغل میکنن و تا چند دقیقه اول مارتا خیلی زوم کرده و ببینه چه رفتاری داره نشون میده. میبینه هیچ رفتار غیر عادی از ریموند نمیبینه. تنها چیزی که ریموند به روی خودش نیاورده وزن مارتاه
راجع به همه چی صحبت میکرد، رفتارش خیلی عادی بود، تغییر رفتار نداشت، همون شخصیتی بود که مارتا تو ذهنش تصور کرده بود. خب ترس و استرس مارتا میریزه و براش این خیلی خوشحال کننده بود که اوکی این آدم اصلا وزن من براش مهم نیست، به چشش نیومده. در عوض مارتا به نظرش این میاد که ریموند از عکساش خیلی خوشگلتر و خوشتیبتره و مدام پیش خودش فکر میکرد چقدر من خوششانسم همچین آدمی رو پیدا کردم، چقدر احمق بودم که زودتر به این کلاب قلب‌های تنها نیومدم و جوین شم. بعد از چند ساعت راه رفتن توی خیابونا و گپ زدن با هم دیگه، مارتا به ریموند پیشنهاد میده که برای شام بیا خونه من و خب این موضوع رو میگه که من 2 تا هم بچه دارم. به این دلیل به اون دلیل نگفته بودم این چیزا رو، من گذاشته بودم این مسائل رو به کسی بگم که واقعا من رو واسه خودم بخواد و من دیدم تو اون آدم هستی. ریموند اصلا براش مهم نبود دیگه، 10 تا بچه داشته باش، اصلا کور باش کچل باش، مهم نیست برای من دنبال پولتم. واسه همین اصلا ریاکشن خاص و بدی نشون نمیده، خیلی هم استقبال میکنه، میگه مثلا من مشکل ندارم و بچه‌ها رو با هم بزرگ میکنیم و این دریوری‌ها که مارتا رو گول بزنه. برای شام میرن خونه مارتا، با بچه‌های ذره بازی میکنه، صحبت میکنن، مارتا شام تهیه میکنه، همه دور هم شام میخورن، بچه‌ها رو میخوابونن و بعد میشینن کنار هم یه ذره بیشتر گپ میزنن و قرار میشه که سکس کنن با هم. سکس خیلی خوبی هم بینشون اتفاق میفته. مارتا بعد از مدت‌ها میتونه اوج لذت جنسی رو تجربه کنه. گفتم بهتون ریموند خیلی حواسش بود که از نظر جنسی هم بتونه زنایی که تور میکنه رو ارضا کنه. خب هر چقدر بیشتر اینا رو راضی نگه داره، اعتماد سریعتر جلب میشه دیگه. در حالی که مارتا مدام داشت توی ذهنش برنامه‌های عروسی و ازدواج با ریموند رو خیال پردازی میکرد، ریموند اما تو فکر نقشه خودش بود، تو فکر این بود که یه فرصتی پیدا کنه و بتونه دارایی‌های مارتا رو برداره واسه خودش. خیلی هم در حال ارزیابی این بود که ببینه اصلا دارایی درست حسابی داره مارتا یا نه، ارزش وقت گذاشتن داره یا نه. توی چند روز آینده چند تا شب و روز دیگر هم با هم میگذرونن، چندین بار رابطه جنسی سکس برقرار میکنن و مارتا دیگه واقعا ریموند براش از این عشقای قسم خورده شده بود. مارتا نمیتونست وایسه تا حالا سر یک فرصت مناسبی ریموند ازش خواستگاری کنه، نمیتونه تحمل کنه. خودش برمیگرده از ریموند خواستگاری میکنه، میگه ببین من دلم میخواد تا آخر عمرم با تو باشم و بیا با هم ازدواج کنیم. ریموند خیلی شوکه میشه از این حرف و اصلا داستانش چیز دیگه ای بوده دیگه. نمیگه نه علنا، اما میپیچونتش، میگه من یه کاری دارم باید برگردم به نیویورک و حالا بعدا راجع به این موضوع ازدواج با هم صحبت میکنیم. از طرفی هم متوجه شده بود که مارتا اصلا آدم پولداری نیست و الکی فقط اتلاف وقت کرده، یا اگرم پول داره به خیال خودش انقدر زرنگه که همه رو قایم کرده. مارتا خیلی ناراحت میشه از اینکه ریموند بهش میگه یهو تو نیویورک کار برام پیش اومد و باید برم. شروع میکنه گریه کردن، میگه خواهش میکنم نرو، اگر بری من میدونم که تو دیگه بر نمیگردی. ریموند ذره آرومش میکنه، میگه حالا چیکار کنم شر اینو کم کنم؟ بهش به دروغ میگه ببین من قطعا برمیگردم، من میخوام برم یه معامله‌ای رو انجام بدم که بتونم پول بفرستم برای تو واسه مراسم ازدواج، بالاخره خب ما به پول نیاز داریم دیگه. مارتا اینو که میشنوه یه ذره خیالش راحت تر میشه، یه ذره آروم تر میشه و میگه که خیلی خوب باشه برو. ریموند برمیگرده به نیویورک و مارتا فرداش وقتی میره سر کار کل بیمارستان رو پر میکنه از اینکه من دارم ازدواج میکنم، من با یکی آشنا شدم، یه آقای اسپانیاییه، یک تاجر موفق، خیلی پولداره، خیلی خوش تیپه، خوش استایله و یک دل نصد دل عاشق منه، حتی عاشق بچه هامه، ما تا چند روز دیگه با هم میخوایم ازدواج کنیم. به هر کی میرسید اینو میگفت. خب حالا بچه جان یه دو روز صبر کن. به هر حال اما بعد از چند روز وقتی که یه روز خیلی خوشحال از سر کار برگشته بود خونه و داشت دوش میگرفت که خستگی‌های سر کار از تنش بره بیرون، از همون میاد بیرون متوجه میشه که یک نامه‌ای براش اومده. میره نامه رو چک میکنه و خشکش میزنه. توی اون نامه از طرف ریموند بود. ریموند نوشته بودش که
ببین رابطه بین من و تو و حرفهای من سوء تعبیر شده، اشتباه درک کردی حرفهای منو. واقعیت من اصلا تو فکر این نیستم که با هم ازدواج کنیم. ما به درد هم نمیخوریم و آینده هم با هم نداریم. بهتره که دنبال یکی دیگه باشی. میگم متوجه شده بود مارتا هیچ پولی نداره، به دردش نمیخوره اصلا. مارتا خیلی حالش بد میشه. تا چند دقیقه اصلا تپش قلب داشت افتاده بود روی مبل، نمیدونست باید چی بگه و مدام پیش خودش این فکر رو میکرد که دیدی گفتم اگر تو از اینجا بری میخوای همه چیزو به هم بریزی و این اتفاق هم افتاد. این نامه انقدر برای مارتا ناراحت کننده بود. ببینید مارتا تا اینجا به آدمای زیادی علاقه‌مند شده بود، حالا توی کلا بازه زمانی که تا اینجا اومدیم، اما علاقه‌ای که به ریموند پیدا کرده قابل مقایسه با هیچ کدومشون نبود. انقدر این دست رد زدن ریموند به مارتا براش سنگین بود که فارغ از این که 2 بچه داره اقدام به خودکشی میکنه. تلاش میکنه جون خودش رو بگیره اما موفق نمیشه. این موضوع رو به گوش ریموند میرسونه و ریموند میگه ای بابا چه گیری کردیم، خیلی خوب باشه حالا توی 2 هفته پاشو بیا نیویورک پیش من، حالا تا ببینیم چی کار بکنیم. مارتا بچه ها رو میذاره پیش یکی از دوستاش، بهشون میگه که اینجوریه من میخوام برم که کارهای مراسم ازدواجمون رو با ریموند انجام بدیم، باید سفر کنم به نیویورک، میخوایم که خونه بگیریم، باید برم خونه رو ببینم، کلیسایی که میخوایم توش ازدواج کنیم و انتخاب کنم و نمیتونم بچه ها رو با خودم ببرم. بچه ها رو میذاره پیش کسی، میره پیش ریموند و 2 هفته رو توی نیویورک با ریموند میگذرونه. این 2 هفته خیلی خوبی بود، همه چیز خیلی عادی و نرمال میره جلو. بعد از 2 هفته برمیگرده دوباره خونه. ریموند هم بهش اینطوری گفته بودش که حالا تو برو پیش بچه هات، ما یه راهی پیدا میکنیم و همش این توی سرش بود که چجوری از شهر مارتا خلاص شم، حالا بهش بگم برگرده من بتونم به بقیه کارام برسم، یه جوری از شهر اینم خلاص میشم. مارتا برمیگرده فلوریدا، اما 2 هفته کارش رو همینجوری ول کرده بود، گذاشته بود رفته بود دیگه. فرداش میره بیمارستان، رئیس بیمارستان میگه به خانم مارتا خانم بفرما نامه اخراجیت و مارتا خیلی شوکه میشه. میگه که یعنی چی؟ من برای مراسم ازدواجم رفته بودم نامزدم رو ببینم، دلایلش رو توضیح میده. اما خب اون رئیس بیمارستان میگه اینجوری ها نیست، باید خبر بدی، خونه خالی نیست که واسه خودت پاشی بری 2 هفته و هیچ خبری هم ازت نباشه. هرچی مارتا توضیح میده بابا من این همه اینجا کار کردم، من انقدر سمتم خوبه، رئیس بیمارستان قبول نمیکنه. حالا مارتا یه آینده‌ای پیش رو داشت که خیلی با ریموند مشخص نبود. هنوز یه جورایی نمیدونست که ریموند واقعا دائم میخواد تو زندگیش بمونه یا نه. شغلش هم از دست داده بود، شرایط روحی و روانیش خیلی به هم ریخته بود. دست از پا دراز سر برمیگرده خونه، چمدونش رو جمع میکنه، لباسای بچه ها رو هم پک میکنه و با اولین قطار میره به سمت ریموند. 18 جنوری صبح زود ریموند با صدای کوبیده شدن به در خونش از خواب بیدار میشه. همینجوری گیج و خوابالود میره در رو باز میکنه، میبینه مارتا پشت دره با چند تا چمدون و 2 بچه. بهشون میگه بیای تو، داستان از چه قراره؟ مارتا بهش میگه من از کارم اخراج شدم، اینطوریه، ما اومدیم که بقیه زندگیمون رو با تو بگذرونیم، مهم نیست که تو دوست داری با هم حالا مریج سرتیفیکیت امضا کنیم یا نه، مهم نیست، من دوست دارم چه با ازدواج چه خارج از ازدواج با هم زندگی بکنیم. خب این خیلی مانع بزرگی بود برای ریموندی که دنبال کلاهبرداری از این اون بود و این کار عملاً براش یک بیزنس بود، یک منبع درآمد بود. حالا یه زن با 2 بچه اومده بود و مانعش شده بود. اما از طرفی هم خیلی از مارتا بدش نمی اومد. مارتا خیلی مهربون بود، توی کارهای خونه کمکش میکرد، یه سری کارها رو براش انجام میداد و از همه مهمتر 1 دل نه 100 دل علاقه داشت به ریموند. کی بدش میاد یه کسی خیلی دوستش داشته باشه؟ پیش خودش میگه یکی میاد تو خونم با من زندگی میکنه، غذا درست میکنه، کارهای خونه ها میکنه، این هم بهم علاقه داره. خب چرا که نه؟
اما یه شرطی برای مارتا میذاره. بهش میگه من تو رو میتونم قبول کنم ولی بچه ها تو نه. تو از ابتدا به من نگفته بودی 2 بچه داری. اگر گفته بودی شاید من هرگز برات نامه نمی نوشتم. تو با دروغ با من این رابطه رو شروع کردی. حالا دروغگوی اعظم در دنیا وقتی این حرف رو با آدم بزنه واقعا خنده داره. تو خودت یه روده راست شکمت پیدا نمیشه، حالا به خاطر مثلا یه دروغه یکی دیگه داری اینجوری سوء استفاده میکنی از حرفش. میگه آره تو از اول با من با دروغ شروع کردی این رابطه رو، من نمیتونم بچه‌هاتو نمیتونم قبول کنم. مارتا مونده بود توی یک دوراهی بین زندگی با ریموند که توی ذهن خودش یک زندگی خیلی درخشان میدید این زندگی رو با ریموند و انتخاب کردن بچه‌هاش و دوباره برگشتن به همون تنهایی و فلاکت و بدبختی در حالی که حالا دیگه شغلم نداره. پیش خودش میگه خب من که از ابتدا نمیخواستم این بچه‌ها رو توی زندگیم داشته باشم. این بچه‌ها فقط بچه‌های منم نیستن، به هر حال مسئولیتشون نصفش هم باید با پدراشون باشه که اصلا اونا عین خیالشون نیست. منم آدمم دیگه، باید منم یه ذره به فکر زندگیم باشم. تصمیم میگیره بچه‌ها رو بذاره پرورشگاه. این کار خیلی براش سخت بود. تا چند وقت حالش خیلی بد بود، عذاب وجدان خیلی شدیدی اومده بود سراغش، ولی خب واقعا چاره‌ای نداشت. هرچی با ریموند صحبت میکنه، ریموند هیچ جوره قبول نمیکنه که بچه‌ها هم حالا یه جایی کنار زندگی اینا باشن. حتی ریموند براش شرط میذاره، میگه ببین اینطوری نیست که بچه‌ها رو ببری بذاری پرورشگاه یه هفته یه بار و ماهی یه بار بری بهشون سر بزنی، کلا باید فراموش کنی بچه داری. من اگر بفهمم روزی روزگاری تو رفتی حتی از دور داری بچه‌هاتو تماشا میکنی، باید از پیش من بری، دیگه نه من نه تو. و این میشه که مارتا برای همیشه بچه‌هاشو رها میکنه، ارتباطش رو کلا با این بچه‌ها مجبور میشه قطع کنه. حالا یه آپارتمان بزرگ مونده بود برای ریموند و مارتا، اما قرار نبود شرایط باز واسه مارتا به خوبی پیش بره. مارتا پیش خودش فکر کرده بود حالا یه مدت رابطمون میره جلو، شاید ریموند به من پیشنهاد ازدواج بده، شاید یه ذره الان اعصابش این روزا به خاطر مسائل کاری و بیزینس و اینا خورده، حالش بهتر شه. ریموند اما سورپرایزش میکنه. حالا که دیگه خودشون 2 نفر تنها بودن، میاد و همه چیزو به مارتا میگه. یه کشو رو میکشه بیرون، 30 تا 40 تا یک عالمه نامه در میاره و بهش توضیح میده. میگه ببین من داستانم اینطوریه، من زنای دیگر رو پیدا میکنم، گولشون میزنم و ازشون دزدی میکنم. حالا که میخوای با من باشی باید توی این مسیر کمک من کنی، تو هم بخشی از این برنامه ای. مارتا حالا جای هیچ برگشتی نداشت، اون از بچه‌هاش، اون از کارش که از دست داده بود، اون هم توی شهری که زندگی میکرد به بقیه گفته بود من دارم ازدواج میکنم با یکی، من دارم میرم خونه یکی، ما ازدواج کردیم. دیگه میدونید نمیتونست، واقعا هیچ مسیری واسش وجود نداشت توی گذشته بخواد برگرده به عقب، باید هر جوری میشد ادامه میداد. و یه تفکر و تصوری هم داشت خود مارتا، از اینه بودش که میگفت این آدم مرد منه، من زن اونم، ما باید توی هر شرایطی کنار هم باشیم و توی هر موضوعی همو ساپورت کنیم، حتی اگر کاری که مرد من داره انجام میده اشتباه باشه. این تصور و تفکر مارتا بود، خیلی هم بهش پایبند بود. پس چاره‌ای نداشت جز این که برای قربانی بعدی با همدیگه برنامه ریزی کنن. طولی نمیکشه که توی نامه‌هایی که نوشته شده بود توی همین کلاب قلب‌های تنها، چششون به عکسای یک خانومی میخوره که همسرش رو تازه از دست داده بود به نام استر. قرار میشه که ریموند و مارتا با هم برن به شهر کناری، شهری که استر اونجا زندگی میکرد، و استر رو ملاقات کنن. مارتا با اسم اینکه خواهر ریمونده باهاش هم سفر میشه، اصلا خوشش نمیومد، ولی خب چاره ای هم نداشت. میرن خونه استر ملاقاتش میکنن و بعد از چند روز به این نتیجه میرسن که میتونن با هم ازدواج کنن. ازدواج هم میکنن. این ازدواج خیلی سخت بود برای مارتا دیدنش، اما خب واقعا چاره ای نداشت، باید سکوت میکرد و هیچی نمیگفت، نقشه های ریموند رو به هم نمیزد. دقیقاً 3-4 روز بعد از مراسم ازدواج
ریموند میاد اون یکی بودش رو به استر نشون میده. شروع میکنه باهاش دعوا کردن که تو چرا سند یه سری از مال و اموال تو، ماشین تو چیز میذار، تو نمیزنی به نام من. خب استر میگه که دوست ندارم بزنم. میگه نه، من همسر تو هم، باید این کارو کنی. و این درگیری ها بینشون در حدی میشه که کتک میزنه چند بار استر رو. یعنی کتکش میزده، میگفته باید بیای دارایی ها تو به نام من کنی. استر اوایل قبول نمیکرد، اما کم کم ریموند شروع میکنه تهدید کردنش. میگه میدونی با نفر قبلی که این کارو نکرد چی کار کردم؟ اسمش جین بود، توی یه هتل کشتمش. هیچکی هم نفهمید که به قتل رسیده. همه فکر کردن به مرگ طبیعی مرده. یه کاری میکنم اگر اینا رو به من، مال من نکنی، نزنی به نام من، یه کاری میکنم که تو هم بمیری و همه فکر کنم به مرگ طبیعی از دنیا رفتی و خودم چیزاتو برمیدارم برای خودم. خب این خیلی تهدید دارکی بود برای استر و چاره‌ای نداشت جز این که قبول کنه. به ناچار چند صد دلار و ماشینی که داشت رو میزنه به نام ریموند، اما پاشو میذاره به فرار میکنه از دست ریموند. بعد از موضوع استر با چند تا خانم دیگه این وسط آشنا میشه ریموند، به همون طریق، از طریق همین کلاب قلب‌های تنها. اما اینا یا حالا خیلی خوششون نیامد از ریموند یا اینکه خیلی دارایی نداشتن، بیخیالشون میشه تا اینکه با یه خانم دیگه آشنا میشه به نام میرتل. میرتل هم خیلی دنبال این بود با یک نفر ازدواج کنه. باز ریموند با مارتا میرن تا میرتل رو ببینن. مجدد مارتا خودش رو خواهر ریموند معرفی میکنه. همچنان خوشش نمیومد که بگه من خواهرشم، ولی خب چاره‌ای نداشت. اما مارتا هم نمیتونه خیلی ساکت بشینه. نتونست دیگه این بار تحمل کنه اینکه ببینه ریموندی که انقدر دوستش داره حالا اصلا به هر دلیلی، به خاطر پول دزدیدن یا هر چی، با زنای دیگه بگه، بخنده، لاس بزنه یا سکس کنه. خب این خیلی دیدنش برای مارتا، دیدن چنین صحنه‌های سخت بود. چند روز اول همه چیز نرمال بود تا اینکه مارتا شروع میکنه اذیت کردن میرتل. مثلا میرفت رو تخت میرتل میخوابید جای ریموند. میرتل منتظر بود که ریموند بیاد کنارش بخوابه. مارتا میرفت کنارش میخوابید. میگم امشب من پیش تو میخوابم. و از اون ورم با ریموند خیلی دعوا میکرد. میگفت تو حق نداری بری کنار این امشب بخوابی. تا همین حد بگم انقدر دو نفر با هم دعوا میکنن که ریموند اعصابش نمیکشه. یه بار توی نوشیدنی میرتل داروی خواب‌آوری میریزه و میرتل میخوره، خوابش میبره. همونجوری که بیهوش شده بود در واقع بیهوش میشه. خواب که خواب به خواب آدم باید بره دیگه، هیچ نفهمه. بیهوش میشه، بلندش میکنن میذارنش توی یک اتوبوسی و اون اتوبوس داشت کلا میرفت توی به شهر دیگه. زمانی که چشماشو باز میکنه میرتل میبینه که آدما و پلیس دور و برشن و خیلی براشون عجیب بود که این آدم چرا توی یه اتوبوس خوابش برده یا حالا بیهوش شده. البته این رو هم بگم 4,000 دلار هم ازش دزدیده بودن. خب به پلیس میگه اینجوریه، من احساس میکنم که اون آدمی که باهاش بودم یه مردی بود، یه خواهری هم داشت و منو خور کردن، به سمی چیزی بهم دادن، میبرنش به بیمارستان. این رو هم در نظر بگیرید ریموند فقط به مارتا دیگه اسم واقعیشو گفته بود، به هر کسی یه اسمی میگفت. برای همین میرتل هم اسم مشخصات اشتباه به پلیس داده بود. پلیس اصلا دنبال یک اسم متفاوتی داشت میگشت که خیلی هم به نتیجه ای نمیرسه. به هر حال میرتل رو میفرستن بیمارستان چون نمیدونستن چه دارویی بهش داده شده. اما فرداش توی بیمارستان میرتل سکته میکنه و میمیره. مرگش رو یک سکته قلبی، یک مرگ طبیعی اعلام میکنن، اما ما میتونیم حدس بزنیم این سکته به خاطر دارویی بوده که ریموند به خوردش داده. چرا یک آدمی که سر حال تقریبا جوونه یهو باید سکته کنه؟ حالا دیگه کار ریموند و مارتا این شده بود که برن به شهرهای مختلف، هی توی این هتل بمونن، تو اون هتل بمونن و دنبال تومه های بعدی باشن. خیلی هم نمیتونستن کیسای خوبی پیدا کنن، زنایی که خیلی پولدار باشن و ریموند بتونه ازشون کلاهبرداری کنه. هی وضعیت مالیشون داشت بدتر و بدتر میشد. باز برمیگردن به نیویورک، تصمیم میگیرن توی همون نیویورک شاید حالا بتونن یه کسی رو پیدا کنن.
با چند تا کیس روبرو میشن، میبینن نه اینا انگار آهی در بساط ندارن، اینا خودشون دنبال یکی هن که بیاد از نظر مالی ساپورتشون کنه. با یه دختری آشنا میشه این وسط ریموند از همون طریق، ولی این دختر خیلی سنش کم بود، خیلی جوون بود. مارتا اصلا از این مورد خوشش نمیومد، دختر خیلی خوشگل و جوونی بود، خب یه رقیب سرسختی تو نظر مارتا براش میشدش. اما مشکل اصلی خود این دختره بود. دختره خیلی زرنگ بود و اصلا اجازه نمیداد که ریموند بتونه ازش کلاهبرداری کنه. حتی چند جا خیلی راحت مچ ریموند رو گرفت، دروغاشو به روش آورد. گفت من میدونم اینی که تو داری بهم میگی دروغه یا اینجوری. خب ریموند میبینه نه، همچین کیسی به دردش نمیخوره. هی پولشون داشت کمتر و کمتر میشد. نه مارتا نه ریموند هیچ کدومشون شغل واقعی نداشتن و همچنان داشتن دنبال قربانی های بیشتری میگشتن، تا اینکه ریموند با یک خانومی آشنا میشه به نام جنت. جنت یک خانم 66 ساله‌ای بود که مدتی بود همسرش رو از دست داده. جنت فی یه آپارتمان بزرگ توی مرکز شهر داشت و وضع مالیش هم خوب بود. همون چیزی که ریموند میخواست، یک زن پولدار که حالا یک نقطه ضعفی داشته باشه، مثلا نقطه ضعف به خیال خودشون دیگه، وگرنه اینها نقطه ضعف نیست. سنش بالا باشه یا ظاهر خوبی نداشته باشه، آسیب پذیر باشه و ریموند بتونه ازش سوء استفاده کنه. شروع میکنه باهاش نامه نوشتن، نامه نگاری کردن از طریق همین کلاب قلب‌های تنها. اتفاقا خانواده جنت خیلی مخالف بودن که وارد این کلاب نشو. همین تصوری که ماها الان راجع به سایت‌های دوستیابی داریم، خانواده جنت هم این تصور، خانواده و دوستاش همین تصور رو در رابطه با اون کلاب قلب‌های تنها داشتن. مثلا من خیلی رو دیدم این تفکر رو دارن، یا حتی خود من به نظرم اکثر، نمیگم حالا همه، اکثر کسایی که توی اپلیکیشن های دوستیابی و اینا میرن دنبال رابطه‌ای بگردن، آخرش واقعا به هیچی وصل میشه یا حتی خیلی اوقات خطرناکه. یه کسی که ایرادی نداشته باشه به صورت مجازی دنبال رابطه نمیگرده. بازم میگم این یه چیز کلیه، شامل همه آدم‌ها و همه روابط نمیشه. این تفکر رو خانواده و دوستاش هم داشتن. بارها بهش گفته بودن که آدمای درست حسابی که نمیان، یه مردی که مثلا درست حسابیه نمیاد زنایی که توی این کلاب دارن نامه مینویسن و پیدا کنه. طرف یه جایش میلنگه، یه ایرادی داره، یا داره یه سری چیزا رو دروغ میگه، یا قاتلی چیزیه، جونت به خطر میفته، نرو سراغ این کلاب. اما جنت اهمیتی نمیداد. خیلی مذهبی بود، از این مذهبیایی که هر یک شنبه باید حتما توی کلیسا حضور پیدا کنه. هم به عنوان یک خانم مذهبی میشناختنش. خب این به این معنا بود که ریموند باید نامه هاشو با اشاره به خدا و دین و من علاقه دارم به مذهب و من هم آدم مذهبی هستم ببره جلو. در واقع این شگرد ریموند بود. اگر کسی مذهبی بود میگفت منم مذهبیم. اگر کسی میگفت من به دین و خدا اعتقاد ندارم، میگفت اتفاقا منم ندارم. اگر کسی میگفت من دنبال ازدواجم، ریموند هم میگفت منم دنبال ازدواج. هر کی هر چیزی رو میگفت، اینم همونو میگرفت تا انتها میرفت، چون اصلا قرار نبود این آدم طولانی مدت تو زندگیش بمونه. بالاخره بعد از چند هفته نامه‌نگاری تونست جنت رو قانع کنه که من آدم محترمی هستم، من آدم خدا باور و دینداری هستم، دنبال یک رابطه طولانی مدت میگردم. برای من مهم نیست که ما سر اختلاف سنی داریم، مهم اینه که باورهای مذهبیمون به هم نزدیکه. پس قرار میشه که هم رو ملاقات کنن. در یک هتلی قرار میذارن. مثل همیشه مارتا رو به عنوان خواهرش معرفی میکنه، با یه دسته گل میره به ملاقات جنت. کل اون روز وقتشون به صحبت و گفتگو در رابطه با مسائل دینی سپری میشه. توی روزهای بعد ریموند مدام به مارتا میگفت سعی کن با این آدم ارتباط برقرار کنی، سعی کن رفتار احمقانه‌ای که سری آخر انجام دادی و انجام ندی. وقتشون رو با هم میگذروندن این سه نفر و بالاخره وقتی که میتونه اعتماد جنت رو جلب کنه، جنت هم میبینه خب نه این آدم واقعا یک مرد محترم خدا باوریه
حالا یه ذره اختلاف سنی هم داریم، اشکال نداره، مهم نیست. مهم اینه که عقایدمون خیلی به هم نزدیکه. همونجا ریموند ازش خواستگاری میکنه و جنت هم قبول میکنه. من اینجا رو یه ذره میخوام براتون کوتاه کنم. این 3 نفر یک چند ماهی رو با هم میگذرونن و توی این چند ماه خب طبیعتاً ریموند بیشتر تلاش میکنه که اعتماد جنت رو جلب کنه و همش دنبال این بود که بتونه یه جورایی کلاهبرداری های مالیش رو شروع کنه. یه سری امضا جلب میکنه از جنت، میره حسابای بانکیشو خالی میکنه، حدود $6,000 از حسابای بانکیش بر میداره و برای اینکه جنت نتونه حالا یه وقت همجوری بره به بانکش سر بزنه و این موضوع رو متوجه شه، اصرار میکنه که بیا این شهر رو ترک کنیم و برگردیم بریم شهر خودمون. این کار رو هم میکنن. ستایی برمیگردن به یک آپارتمان دیگه. خیلی همین چیز نرمال بود، شب به ظاهر معمولی بود، ستایی در کنار هم شام میخورن. اما این رو فراموش نکنید که مارتا اصلا از جنت خوشش نمیاد. خب علنا جنت رو به چشم یک رقیب داره میبینه. ریموند هم مجبوره به خاطر اینکه نظر جنت رو توی همه حالتها جلب کنه، اعتمادش رو در واقع جلب کنه، باهاش سکس هم داشته باشه. این خیلی برای مارتا سنگینه. از طرف دیگه جنت هم فکر میکنه مارتا از این مثلا خواهر شوهرای عوضیه، از ایناست که طرف داره رفتارش بده. خب اصلا نمیدونست داستان چیه دیگه. بعد از شام ریموند میره توی اتاق خودش تا بگیره بخوابه. مشخص نمیشه دقیقاً مو به مو چه اتفاقی بین جنت و مارتا میفته. به این خاطر میگم مشخص نمیشه چون مارتا بعدها میگه من اصلا یادم نمیاد، مثلا به خاطر نمیاره. به هر حال تا همین حدی که اطلاعات وجود داره من دارم براتون تعریف میکنم. مثل اینکه مارتا داشت دنبال ریموند میگشت و نمیدونست که ریموند رفته تو اتاقش خوابیده. میاد در یه اتاق خواب دیگه رو باز میکنه، جنت رو میبینه که برهنه روی تخت دراز کشیده منتظر ریمونده. اولش هم فکر میکنه ریموند وارد شده، در صورتی که مارتا بود که وارد اتاق شده بود. مثلا با خنده میگه ریموند اومدی فلان، بعد یهو میبینه مارتاه. شوکه میشه، یهو خودشو میپوشونه، لحافینا میکشه جلوی خودش و خیلی عصبانی میشه. به مارتا میگه دیگه خستم کردی، تو خیلی گستاخی. اگر که من بخوام با ریموند زندگیمو ادامه بدم تو باید از زندگی ما حذف شی. اصلا کدوم خواهری با برادر و همسر برادرش زندگی میکنه که تو دومیش باشی؟ برو سراغ زندگی و خونه خودت. مارتا هم از قبل شکار بود از جنت دیگه، از جنت، از تمام زنایی که اومده بودن توی زندگی ریموند، از خود ریموند که اینقدر حس حسادت این آدم رو قلقلک میده. همه اینا باعث میشه یک جرقه زده میشه، آتیشی به پا میشه، دعوا میشه بین اینا، دعوای شدید. در اثر این دعوای شدید خب صداشون رو ریموند میشنوه دیگه، بدو میاد تو اتاق، میبینه اینا با هم درگیر شدن و اونی که خیلی داشت زیاد از حد جیغ و داد میکرد، فریاد میزد، جنت بود. ریموند کلافه میشه، عصبانی میشه و به مارتا میگه که خفش کن، ساکتش کن، صداش رو مخمه. یادتونه ریموند هنوز اون سردردهاشو داشت، هنوز خیلی از صداهای زیاد یا خیلی از مسائل بهش سردردهای زیادی میداد. حالا داد و بیدادای جنت داشت میرفت رو مخش. به مارتا میگه خفش کن، ساکتش کن، بر من اصلا مهم نیست میخوای چی کار کنی، فقط خفش کن، صداش رو روانمه. بعد از چند دقیقه مارتا یهو به خودش میاد، میبینه نشسته روی جنت، روی شونه های جنت و جنت صورتش کاملا سیاه شده، نفس نمیکشه، از سرش داره خون میاد، یه چکش هم افتاده کنارش. مارتا نبض جنت رو چک میکنه و میبینه نبضش دیگه نمیزنه، میفهمه که مرده، اما خب خونریزی سرش بند نمیومد. یه روسری مانندی، شال مانندی اونجا بود، برش میداره و دور گردن جنت میپیچه. یه حالتی که یه قسمتی از رگ تو گردن که از اون طریق داشت خون از سرش میریخ رو زمین، اینو میبنده تا خونریزی کمتر شه و استاپ شه. مارتا میگه من واقعا انگار توی یک خلسه‌ای بودم، اصلا یادش نمیومد که اصلا کی جنت رو کشته، خودش کشته، ریموند کشته، چه اتفاقی افتاده. به هر حال مجبور میشن که اتاقو تمیز کنن. خب اتاق پر خون بود. جسد رو داخل چند تا ملافه میپیچن، میذارنش داخل کمد و بعد میرن دوتایی با هم میخوابن.
روز بعد یه باکس بزرگ تهیه کردن و جسد رو گذاشتن توی اون باکس. رفتن سمت خونه خواهر ریموند و بهش گفتن که ما یه مدت نیاز داریم این باکس توی خونت باشه. قطعا خب بهش نگفتن داخل این باکس یک جسده. به مدت 11 روز این باکس رو گذاشتن توی انباری خونه خواهر ریموند. بعد از 11 روز ریموند میره یک جایی رو اجاره میکنه. یه حالت انباری بود ولی سرداب مانند و باکس رو میبره منتقل میکنه به اونجا. کف این مکان حالت خاک بود، میکنه اندازه اون باکس رو حالت قبر درست میکنه و جسد رو با باکس میذاره اونجا. دوباره خاک میریزن روش، با سیمان کل اونجا رو میپوشونه. اما داستان جنت همینجا تموم نمیشه. دست چک های جنت رو بر میدارن، امضاشو جعل میکنن، میبرن بانک و هرچی پول تو حسابش بود رو خالی میکنن. از اون طرف شروع میکنن که نامه نوشتن از طرف جنت به خانواده‌اش. خب خانواده جنت عینایی بودن که خیلی پیگیرش بودن و باید هر چند وقت یه بار از بچهشون، از دخترشون در واقع با خبر میشدن، حتی با وجود اینکه جنت دیگه 60 خورده سالش بود. توی این نامه می نویسن از زبان جنت که من خیلی خوشحالم، خیلی هیجان زدم از رابطم با ریموند. البته اسم ریموند رو یه چیز دیگه میدونستن. از رابطم با این آدم خیلی راضیم و به زودی میخوایم با هم ازدواج کنیم و برای همیشه بریم به شهر دیگه زندگی کنیم. هیچ وقت توی زندگیم این همه احساس خوشبختی نکرده بودم و آدمی رو هم پیدا نکرده بودم که تا این حد با هم نقطه نظر مشترک داشته باشیم. این نامه رو مینویسن میفرستن واسه خانواده جنت. اما یه اشتباهی میکنن. یه ذره عجولانه این کار رو انجام میدن، برای همین نمیتونن خوب همه چیز رو بررسی کنن. نامه رو چطوری نوشته بودن؟ تایپ با ماشین تایپ کرده بودن و زیرش هم امضای جنت رو جعل کرده بودن. خب امضاش که اوکی بود، کاملا درست بود، ولی موضوع این بود جنت اصلا تایپ با ماشین بلد نبود و همیشه هر بار برای خانواده‌اش نامه مینوشت بلا استثناء دستخط خودش بود. تا به حال یک بار هم توی عمرش از طریق تایپ نامه برای کسی ارسال نکرده بود. همین میشه که خانواده جنت کاملا میفهمن این نامه جعلیه، شک میکنن، نگران جنت میشن و نامه رو میبرن اداره پلیس. به پلیس میگن ما معتقدیم یکی این نامه رو جعل کرده، یکی تلاش کرده که وانمود کنه جای جنته. قطعا اون آقایی هم هست که جنت باهاش آشنا شده، چون اون تنها آدم جدیدیه که وارد زندگی جنت شده، ما بهش مشکوکیم. جنت پولدار بوده، احتمالاً خواسته پولای جنت رو بالا بکشه. حالا یا جون جنت در خطره یا اینکه یه بلایی سرش آورده، کار از کار گذشته. پلیس همین موضوع رو پیگیری میکنه. مارتا و ریموند از همه جا بی خبر، با خیال این که به به حالا یه قتلی هم انجام دادیم و خاکش کردیم، همه چیزم اوکی بود، همه چیز به خوبی پیش رفته، میرن سراغ قربانی بعدیشون، غافل از این که پلیس الان دنبال ریمونده. حالا ریموند فهمیده بود نباید خیلی دنبال زنای جوون بگرده. زنایی که سنشون بالاتره به خاطر حالا یه سری مسائل، به خاطر اینکه شاید توی اون زمان آپشن براشون کمتر بوده، راحت‌تر راضی میشن به زندگی با یک مردی، اونم یک مرد جوانی که میاد به اصطلاح خودش رو خیلی خوب و موفق و پولدار جا میزنه. برای همین با یک خانم دیگه ای آشنا میشن. این خانم حدوداً 41 سالش بود، اسمش دلفین داونینگ بود، تازه همسرش رو از دست داده بود و یک فرزند 2 ساله‌ای هم داشت به نام رایلل. اینجا هم ریموند با یه اسم دیگه خودش رو به دلفین معرفی کرده بود. گفته بود من اسمم چارلز مارتینه. دلیلی که من اسمای مستعاری که ریموند استفاده میکرد در طول این پرونده رو بهتون نمیگم، چون خب گیج میشین. 10 تا 15 تا 30 تا اسم مختلف انتخاب کرده، هر بار گفته و من هر بار بخوام به جای ریموند بگم این آدم و اون آدم، شخصیت اصلی داستان رو گم میکنیم. دلفین یک فرزند 2 ساله داره. این به این معناست که ریموند هم میاد و خودش رو خیلی کودک دوست
جا میزنه. میگه من خیلی به کودک‌ها علاقه دارم و چقدر خوشحالم که تو یک بچه 2 ساله‌ای داری. هیچی بهتر از این نمیتونست باشه من زنی رو پیدا کنم که یک کودک داره، میتونیم در کنار هم ستایی زندگی خوبی رو با هم ادامه بدیم. دلفین خیلی خوشحال میشه وقتی این حرف رو از ریموند میشنوه. خب معمولا آدما وقتی میشنیدن که اون یک زنی 40 خورده سال است و یک کودکی هم داره، خیلی مایل نبودن باش وارد رابطه شن. ولی الان یک کسی رو پیدا کرده که با سنش اصلا مشکلی نداره، تازه میگه دوستم دارم که کودک داری. از اون طرف ریموند بهش میگه من یه خواهری دارم اسمش مارتاه و خب همیشه پیش من بوده، همیشه با من زندگی کرده. من الان اگر با تو آشناشم نمیتونم یهو بهش بگم از زندگی من برو بیرون. دلفین قبول میکنه، میگه مشکلی نداره. تو وقتی با بچه من مشکل نداری و اوکی و دوستش داری، خب منم با خواهرت اوکی هم، هیچ اشکالی نداره. بالاخره اواخر جنوری 1949 قرار میشه که همون ببینن و دلفین واقعا پیش خودش فکر میکرد این مارتا یا مثل خیلی از زنهای دیگه مرد زندگیشو پیدا کرده برای آینده. توی روزای اول بعد از ملاقات رفتار ریموند رو خیلی دوست داشت. ریموند خیلی مؤدب بود، خیلی با وقار رفتار میکرد و دلفین خیلی خوشحال بود، میگفت آدم درستی رو انتخاب کردم. بعد از چند وقت خب طبیعتاً سکسشون شروع میشه که البته این قسمت خیلی مورد علاقه مارتا نبود. هر باری که این 2 نفر با هم سکس میکردن، با وجود این که ریموند هی به مارتا میگفت من مجبورم این کارو بکنم، نقشه ما همینه، یا حتی یه وقتایی بهش میگفت که ببین من هیچی اندازه تو دوست ندارم، تو رو از همه بیشتر دوست دارم، نگاه کن هیچ کدوم از اون زنا نمیدونن واقعیت زندگی من چیه، تو میدونی، پس این یعنی که من تو رو خیلی دوست دارم. ولی مارتا این حرفا تو گوشش فرو نمیرفت، نمیتونست قبول کنه که مردی که انقدر دوستش داره حالا به هر دلیلی هی بره با بقیه بخوابه. به هر حال این روزای خوشحالی و شادی دلفین و قصه خوردن‌های مارتا کوتاه بود. یه روز میاد توی حموم بیخبر. ریموند داشت دوش میگرفت، یعنی بعد از افتر شاورینگ بود، حواسش نبودش که دلفین داره میاد تو حموم. گفتم بهتون کلاگیس میذاشت دیگه. دلفین یهو میاد تو حموم میبینه که این اصلا کچله و توی جای زخم خیلی بزرگی هم روی سرش داره. خیلی عصبانی میشه، شروع میکنه فریاد زدن و میگه که تو چرا به من نگفتی کچلی، تو چرا به من نگفتی که یه همچین. خیلی وقتی که کلاه رو نمیذاشت ریموند واقعا ذره ترسناک میشد قیافش، به خاطر اون بقیه ناجوری که سرش خورده بود. علم پزشکی هم مثل امروز نبود دیگه، برداشته بودن فکر کنم با جوالدوز بقیه زده بودن سرشو. خیلی میترسه دلفین، شوکه میشه، عصبانی میشه، میگه تو داری از من کلاهبرداری میکنی، این کاری که تو کردی کلاهبرداریه، ما این چند هفته است ما با همیم، ما چند ماه همو میشناسیم، این همه با هم سکس کردیم، این همه وقتمون رو با هم گذروندیم، پس کی میخواستی به من بگی که یه همچین مشکلی توی ظاهرت وجود داره؟ ریموند هیچی نمیگه، سکوت میکنه، نه به خاطر اینکه خیلی آدم فهمیده و با شعوریه و درک بالایی داره، به خاطر اینکه میخواست فرصت بده دلفین یه ذره آروم شه، بره توی اتاق کناری یه وسیله‌ای از مال وسیله‌های دلفین برداره، بره اون تلسماشو روش انجام بده. فراموش نکردید که تلسما رو هنوز می‌کردی این کارو، یعنی باور داشت هنوز. تلسمی انجام بده و دلفین رو آروم کنه. یعنی واقعا باورش این بود که الان این وودوها رو بکنه، خب دوباره همه چیز بینشون اوکی میشه. این کارو هم میکنه. اما دلفین همچنان خیلی عصبانی بود و حتی برگشت گفت میدونی چیه، من نمیخوام با یه آدم دروغگو زندگیمو ادامه بدم. تو که یه همچین موضوعی رو از من قایم کردی، شاید خیلی چیزای دیگر هم از من قایم کرده باشی. ازدواج روی ازدواج. وقتی که این حرفا رو از دلفین میشنوه و دیگه مطمئن میشه که انتهای داستانش با دلفینه، تصمیم میگیره بره سراغ همون قرصای خوابی که تا الان چندین و چند بار استفاده کرده. قرصا رو از طریق غذا و نوشیدنی میده به خورد دلفین و متاسفانه چون مقدار و دوز قرصی که استفاده کرده بود زیاد و بالا بود، دلفین جونش رو از دست میده. گفتیم یک
کودک خردسالی داشت دیگه. بچهش میاد کنارش، هرچی مامانش رو تکون میده میبینه مامانش تکون نمیخوره. خب خیلی ترسیده بود، وحشت کرده بود. صدا میکنه، مامانش رو تکون میده، هیچ ریاکشنی از مادرش نمیبینه و شروع میکنه به گریه کردن. یه حالت فکر میکنم گریه عصبی بهش دست داده بود، چون هرچی ریمن و مارتا تلاش میکردن این بچه رو ساکت کنن موفق نمیشدن. این گریه ها، این جیغ زدن ها، فریاد زدن ها داشت سردردای ریمند رو بیشتر و بیشتر میکرد. باز دوباره ریمند گوششو میگیره، سرشو میگیره و مارتا میگه که خفش کن، داره بهم سردرد میده، گریه هاش داره اعصابمو به هم میریزه. مارتا همینطوری عصبانی بود از دست دلفین. از ترس اینکه سردرد ریمند بیشتر نشه حمله میکنه به کودک و گردنشو کلی فشار میده تا مرز خفگی میره این بچه. این فشارها انقدر زیاد بود که دور گردنش کبود شده بود. بچه از حال میره اما نمیمیره. ببینید اینجا هنوز مارتا و ریمند 100% مطمئن نبودن که دلفین مرده. پیش خودشون میگفتن شاید از حال رفته، حالا نبض خیلی پایینی داره که ما با دست نمیتونیم بفهمیم نبضش حالا داره میزنه ولی خیلی آروم میزنه. خیلی هم وحشت داشتن از اینکه خب نمیشه همینجوری ول کرد. سر این موضوع شروع میکنن با هم بحث کردن. این میگفته شاید مرده، اون میگفته نه زنده است. در نهایت مارتا میگه من که نمیتونم کاری کنم، من نمیتونم آدم بکشم، خودت میدونی و گندی که زدی، این کار توئه، خودت دلفین آوردی تو زندگیمون، خودت هم باید از شرش خلاص شی. ریمند میره یه تفنگ میاره. این تفنگ متعلق به همسر سابق دلفین بود، یعنی اینا خودشون تفنگ نداشتن. تفنگو میاره، لای یه چیزی میپیچه، یه پارچه مانندی، و شلیک میکنه just in case به دلفین که حالا اگر محض اطمینان هنوز زنده است دیگه 100% خیالشون راحت شه که مرده. تیر اول رو میزنن، نیازی نبود بیشتر تیر اندازی کنن چون مستقیم این تیر رو توی سرش میزنن. البته اصلا قبل از اینکه تیر شلیک شه دلفین جونش رو از دست داده بود. حالا کودک خردسالش چند قدم اونورتر وایساده و داره تمام این اتفاقها رو میبینه، شاهد تمام این جنایت هاست. جسد دلفین رو توی یه ملافه میپیچن، میبرنش به زیر زمین، یه حفره بزرگ میکنن و جسد رو اونجا خاک میکنن. شاید براتون سوال باشه چجوری تو زیر زمیناشون میتونن حفره بکنن؟ اون موقع اینطوری بود. اکثر بیسمنت ها مثلا حالا کاشی و سنگ و موزاییک و اینا نذاشته بودن. خیلی خونه های دیگه آنچنانی و لاکچری که یارو خیلی پولدار بود و به کل دیزاین خونش اهمیت میداد، شاید بیسمنتش هم حالا مثلا یه سنگ پرشی چیزی میکرد، ولی معمولا اکثر خونه ها اینطوری بود که اصلا خاک بودش قشنگ بیسمنت. در حالی که ریمند داشت با سیمان مثل دقیقاً جسد قبلی سعی میکرد اونجا رو بپوشونه، مارتا رفته بود طبقه بالا و داشت خونایی که ریخته شده بود رو زمین رو تمیز میکرد. بعد از اینکه تمیزکاری رو انجام میدن و جسد رو دفن میکنن، میشینن با هم صحبت میکنن و نقشه فرار میریزن. تصمیم میگیرن که به سری لوازم قیمتی خونه رو جمع کنن تا بتونن بعداً بفروشن، یه پولی ازش به دست بیارن. اما یه مشکلی بود، این بچه رو چیکار کنن؟ این کودک خردسال مدام گریه میکرد، وقتی بهش غذا میدادن غذا نمیخورد و همش مامانش رو صدا میزد. در نهایت ریمند میگه ما اینجوری نمیتونیم فرار کنیم، نمیتونیم هم ادامه بدیم، نمیتونیم هم اینجا بمونیم، باید از شر این بچه خلاص شیم. مارتا میگه من نمیتونم این کار رو انجام بدم، این کار من نیست، و شروع میکنه خواهش کردن به ریمند که ببین تو تا الان جون هر آدمی رو گرفتی، کنارت بودم، واسه کلاهبرداری ها کنارت بودم، برای دزدی ها کنارت بودم، این یه قلم رو نمیتونم، من نمیتونم یک بچه رو بکشم. خب فراموش نکنیم مارتا خب به هر حال مادر بود، 2 بچه به دنیا آورده بود، برای همین یک مقدار احساسی تر نسبت به ریمند نگاه میکرد. به علاوه اینکه ریمند اصلا کلا انگار بالا خونه رو اجاره داده بود رفته بود، اصلا اون گفتم بهتون حس همدردی و درست و غلط انگار از دستش رفته بود بر اثر اون حادثه. ریمند بهش میگه اوکی من نمیخوام تو جون بچه رو بگیری، خودم این کار رو میکنم، فقط تو برو کنار، تو دست و پای من نیا. یه وان فلزی و تا لب به لب پر آب میکنن،
میبرن توی همون زیرزمین، بچه رو هم میبرن اونجا، شروع میکنن کلش رو فرو کردن توی اون ظرف و انقدر نگهش میدارن تا بچه خفه میشه و میمیره. حالا الان هر دو دارن یه قبر دیگه میکنن کنار قبر دلفین، منتها این بار کوچکتر با ابعاد کمتر. حالا الان دیگه آزاد بودن. این بچه هم نبود که به قول خودشون موی دماغشون شه. میتونستن خیلی راحت شهر رو ترک کنن. اما این کار رو انجام نمیدن. یه تصمیم عجیب میگیرن. عوض اینکه چمدوناشون رو ببندن و چیز میذاره جمع کنن، میرن سینما. تیکت میگیرن، پاپکورن میخرن، نوشابه میخرن و شروع میکنن فیلم مورد علاقهشون رو دیدن. کلی هم میخندن و لذت میبرن از این فیلم. انگار نه انگار که همین چند دقیقه پیش یک کودک رو به قتل رسوندن. چند دقیقه قبلش مادر اون کودک رو به قتل رسوندن. فیلم تموم میشه، برمیگردن خونه و شروع میکنن جمع جور کردن لوازم. در خونه زده میشه. کی بود؟ پلیس پشت در بود. 2 نیروی پلیس خیلی جدی و عصبانی. اما من اینو بهتون توضیح بدم. نیروی پلیس به خاطر اون شکایتی که خانواده جنت کرده بودن نیومده بود. خب جنت که اصلا به یه اسم دیگه ریموند رو میشناخت. پلیس پس چجوری اومده بود سراغشون؟ چند روز بود این بچه داشت گریه میکرد و خب بالاخره برای کندن خاک توی بیسمنت و اینا سر صدا به وجود میاد دیگه. همسایه ها میشنون. اون شلیکی که کرده بودن درسته پارچه گذاشته بود روی اسلحه، ولی خب باز میتونست یه صدا پخش میکرد. کلا به خاطر تمام این سر صداها و گریه اون کودک همسایه ها مشکوک شده بودن، با پلیس تماس گرفته بودن. این شد که پلیس اومد. پلیس میگه میخوایم خونه رو بررسی کنیم و دیگه اونجا مارتا و ریمن هیچ راهی نداشتن جز این که برن کنار بذارن نیروی پلیس بیاد تو. پلیس میاد، یه نگاه میندازه به خونه و تو همون بررسی های اول میبینه خونه انقدر به هم ریخته است، آثار خون پیدا میکنه. لوازم میبینه یه سریاش جمع شده، چمدون دارن جمع میکنن. میره بیسمنت، میبینه سیمان هنوز خشک نشده، یه سیمان خیسیه و خلاصه سرتون رو درد نیارم اجساد رو پیدا میکنه. ریموند و مارتا دستگیر میشن، میبرنشون به پلیس استیشن منطقه. از اونجایی که ریموند و مارتا میدونستن دیر یا زود گیر پلیس میافتن، یعنی خودشون رو آماده کرده بودن برای این موضوع و واقعا هم این موضوع رو متوجه بودن که خیلی تابلو توی همه موارد عمل کردن، رفتن جلو. عملاً وکیل داشتن یا نداشتن خیلی فرقی توی حکماشون نداره. اصلا درخواست وکیل نمی کنن و تصمیم میگیرن از همون ابتدا با پلیس همکاری کنن. اما نحوه همکاری ریموند با مارتا متفاوت بود. ریموند از همون ابتدا که میره توی اتاق بازجویی به پلیسا میگه ببینید من یه قاتل معمولی نیستم. تصمیم میگیره تمام کلاهبرداری‌ها و دروغ‌ها و فریب‌هایی که توی روابط داده رو برای پلیس بگه. 73 صفحه اعترافنامه مینویسه. در کنار این اعترافنامه‌ها کلی هم صحبت میکنه با پلیس. اما در ازای این همکاری‌ها میگه منو به نیروی پلیس نیویورک تحویل ندین. چرا؟ چون توی نیویورک اون زمان حکم اعدام بود و ریموند از حکم اعدام متنفر بود، میترسید، دوست نداشت اعدام شه. رسما به پلیسا گفته بود توی نیویورک با صندلی برقی آدمو اعدام میکنن و من به شدت از صندلی برقی میترسم. پلیسا میگن باشه اوکی. از این طرف به مارتا میگن اگر اعتراف کنی، اینا توی اتاقای مجزا بودن دیگه، برای اعتراف پیش هم نشسته بودن. به مارتا پلیسا میگن اگر اعتراف کنی ما بهت یه حکم حدود 6 سال میدیم، بعد 6 سال هم آزادی که بری بیرون. خب این پیشنهاد خیلی خوبی بود. بهش میگن ببین قتلا رو که تو انجام ندادی، مگه نمیگه تو بیگناهی، ریموند انجام داده، خب تو اعتراف کن، ما بهت 6-7 سال زندان میدیم، بعد اینم میتونی واسه خودت راحت بری بیرون و به زندگیت برسی. مارتا هم این دیل رو قبول میکنه. روز بعد اما پرونده قتل های این زوج شده بود تیتر اول تمام روزنامه ها.
تمام عکاسا اومده بودن جلوی پلیس استیشن به امید اینکه بتونن لحظه‌ای مارتا و ریموند رو ببینن، ازشون عکس بگیرن و عکسشون اولین عکس بره روی صفحه اول روزنامه برای فروش فرداشون. اما یه مشکلی این وسط وجود داشت. با اینکه بیشتر جنایات رو ریموند انجام داده بود، مارتا بود که شد تیتر اول روزنامه ها. درسته که مارتا هم جنایت های انجام داده و من اصلا نمیخوام طرفداری کنم از هیچ جنایتی. این خیلی برای من ناراحت کننده است، این بخش از پرونده که شما صرفاً به خاطر ظاهرت اینجوری قضاوت شی. روزنامه ها شروع کردن قاتل چاق، قاتل گنده، بیگ مارتا، صورت خشمگین 200 پوندی، قهقهه غول شیطان، قاتل غیر جذاب، زن عجیب و غریب فریک. تمام این لقب ها رو توی روزنامه ها خیلی گنده رو صفحه اول به مارتا داده بودن. ببینید حتی خیلی جاها نوشته بودن که این آدم 233 پونده مثلا، در صورتی که اونقدر نبود، وزنش کمتر بود، یعنی وزنش هم خیلی زیاد اقرار کرده بودن. کلا روزنامه های نیویورک هنوزم که هنوزه اخبار غلط یا اخبار نادرست زیاد منتشر میکنن. اون زمان که اصلا مطبوعات نیویورک معروف بود به اخبار چرت و پرت منتقل کردن. یعنی شما همین الان هم تحقیق کنید توی مطبوعات آمریکا میبینید نحوه تیتر زدن برای جنایتکاران زن با جنایتکاران مرد فرق میکنه. مثلا میبینید یک مردی قاتل زنجیره‌ایه، همچین براش تیتر میزنن انگار که یک قهرمانه یا دارن یه فیلمی رو تعریف میکنن، ولی یک خانومی یک نفر رو میزنه میکشه، نمیدونید چه حرفایی بهش میزنن، انقدر شلوغش میکنن. حالا این زمان قدیم خیلی هم بدتر بود، اما متاسفانه این اتفاق برای مارتا میفته. من داشتم روزنامه های اون زمان رو میخوندم، یه مقاله کوتاهی اون موقع راجبش نوشته بودن، راجب مارتا تو همون روزهای اول دستگیری. یعنی شما ببینید خیلی خیلی عجیبه که یک روزنامه معتبر بیاد اینطوری بنویسه. متن رو اینجوری نوشته بود که از ابتدا توی انجیل بیخود نبود که به ما گفتن حوا باعث شد، نمیدونم همین خزعبلات مذهبی که حوای سیبیون نمیدونم چی کار کرد و از بهش رونده شدن. زنا شیطانی هن. اگر زنا شیطانی نیستن، اگر شیطان در زنان نیست، مارتا چرا همچین قتلایی انجام داد؟ یعنی اصلا شماها هنوز مطمئن نیستید، هنوز دادگاهی برگزار نشده، شما نمیدونید کی چه قتل‌هایی رو انجام داده. با اطمینان نوشته بودن که این قتل‌ها رو مارتا انجام داده و شیطانی هم هست، چون تو انجیل هم اینجوری گفته. چی؟ یه روزنامه معروف. یعنی ساده ترین کاری که یک شبکه خبری به طور مثال، یک روزنامه کلا مطبوعات میتونن انجام بدن، دیگه ابتدایی ترین وظیفه‌شون اینه که سوای موضوع جنسیتی و مذهبی و هر چیز دیگه‌ای صحبت کنن. شما به عمل طرف نگاه کنید، چیکار دارید؟ پوستش چه رنگیه، جنسیتش چیه، یا باورهای مذهبی یا غیر مذهبی در رابطه با اون عمل چی گفتن، اون عمل انسانی هست یا نه، به اون بچسبید. خب از اون برم گند این کلاب قلب‌های تنها خیلی در میاد. گند که یعنی خیلی وجهه این مجله، این کلاب به هم میریزه. ریموند تمام قربانی‌هاشو داشت از همین طریق پیدا می‌کرد. هرچی خبر راجع به اعترافات ریموند بیشتر پخش می‌شد، مردم توی شهر بیشتر میریختن بیرون و بیشتر فریاد میزدن که این 2 نفر رو باید اعدام کنید. این در حالیه که این 2 نفر با پلیس اینجوری دیل کردن که اصلا ما رو اعدام نکنید، هر حکمی میخواید بهمون بدید خواهشاً اعدام نباشه. حالا 28 جون 1949 دادگاه این 2 نفر میخواد آغاز شه، دادگاه رسمیشون. اوج گرما، یعنی بهش اون زمان میگفتن گرمای مرگبار. با وجود این گرمای افتضاح و شدید، مردم علنا با هم دعوا میکردن، همو هول میدادن، توی یه سری راهروها و جاهای باریک همو له میکردن، به معنای واقعی سر و دست میشکوندن که بتونن بیان وارد دادگاه هاشن. انقدر دوست داشتن این دادگاه ها رو ببینن و شرکت کنن که ما بین دادگاه ها وقتی لانچ تایم میشد یا رست تایم میشد، مثلا قاضی و حالا بقیه حتی متهم ها میخواستن برن یه استراحتی بکنن، مردم از جاشون تکون نمیخوردن.
آوردن از ترس اینکه نکنه سیت ما رو یکی دیگه بیاد بگیره. پادکست ترو کرایم نداشتن، میرفتن ترو کرایم لایو ببینن. واقعا حالت این بود که انگار اومدن یه مسابقه هیجان انگیز تماشا کنن، انگار نه انگار که اینجا دادگاهه، 2 نفر آدم متهمن به چندین قتل و خیلی هیجان نداره حالا دیدن چنین چیزایی. توی دادگاه واقعا همه عرق میریختن و شور عرق میریختن. ببینید انقدر اون سال گرما زیاد بود، من وقتی سرچ کردم دیدم 881 نفر اون سال بر اثر گرما جونشون رو از دست دادن. انقدر هوا گرم بود، ولی اصلا مردم اهمیت نمیدادن، میخواستن تو دادگاه حتما شرکت کنن. حالا ما میخوایم بریم به دادگاهشون بپردازیم. قاضی ریموند رو صدا میکنه تا بیاد تو جایگاه حاضر شه و صحبت کنه. ریموند شروع میکنه همه چیز رو تعریف کردن. اعتراف میکنه که از طریق این کلاب قلب‌های تنها خیلی‌ها رو پیدا کرده. میگه از همین طریق با مارتا آشنا شده. یه حرفایی هم شنیده بود بهش زندانبانا و بقیه پلیسا به تمسخر گفته بودن. خر تو اعتراف کردی به امید اینکه اعدام نگیری، 10 بار بهت اعدام ندن شانس آوردی، فکر اعدام نشدن رو از سرت بیرون کن. برای همین وقتی میره تو جایگاه ذره ترسیده بود و اعترافاتش رو پس میگیره. میگه من اعتراف کردم به این چیزا واسه اینکه میخواستم جون مارتا که معشوقم هست و نجات بدم. حرفایی که زدم درست نبود، این قتل ها درست نیست. ولی خیلی خریداری نداشتیم پس گرفتن اعترافاتش. وقتی دادستانی شروع میکنه دلایل و مدارک دیگه نشون دادن آوردن، میبینه که خب نه واقعا جای اینو نداره حالا خیلی بخواد زیر همه چی بزنه. ازش میپرسن که برای چی گفتی اعترافاتمو میخوام پس بگیرم، یعنی چی به خاطر معشوقم میخوام حرفمو پس بگیرم. در جواب میگه ببینید توی آمریکا، توی نیویورک، یک مرد قاتل جایگاه بهتری توی جامعه داره تا یک زن قاتل. من به عنوان یک مرد راحت‌تر میتونم توهین‌ها و برچسب‌هایی که مردم بهم میزنن رو تحمل کنم تا مارتا. این موضوع رو هم منشن میکنه که پلیسا گفتن اگر من همکاری بکنم حکم اعدام به من نمیدن. مارتا رو صدا میکنن توی جایگاه تا بیاد چند تا از قتل‌ها رو هم اون تعریف کنه. همه چی رو میگه. حال و هوای خودش زمانی که داشت خونا رو از روی زمین پاک میکرد، میگه که یکی از قربانی‌ها رو وقتی داشتن جابجا میکردن دندون مصنوعیاش از دهنش افتاد بیرون. خب خیلی همه این حرفا برای افرادی که حضور داشتن سخت بود، اذیت کننده بود شنیدنش. تمام دیتیلی که این زوج داشتن در اختیار دادگاه میذاشتن. شروع میکنن از ریموند پرسیدن که فلانیو تو کشتی؟ میگه آره. میگن فلانی دونه دونه کسایی رو که ریموند کشته بود و بهش میگن، اونم قبول میکنه. به جنت میرسن، میگن جنت رو تو کشتی؟ ریموند مکس میکنه و میگه نه. میگن پس کی جنت رو کشته؟ میگه مارتا. مارتا عصبانی میشه، بلند میشه، شروع میکنه فریاد زدن که حالا قاضی تلاش میکنه دادگاه رو ساکت کنه. دادگاه اون روز به هم میریزه و قرار میشه ادامهش برای روز بعد باشه. حالا البته تا اینجا هم که دارم براتون میگم توی یه روز نبوده، چندین روز بود. من حالا هی بهتون نگفتم روز 1 و روز 2 و روز اینجوری نیومدم جلو. روز بعد میشه و تیتر روزنامه ها پر میشه از حرفهای مارتا و ریموند، بیشتر البته حرفهای مارتا. ولی این حرفایی که مارتا زده بود نبود. وقتی میگم پر شده بود از حرفهای مارتا، منظورم اینه، بهتر اینجوری بگم، پیش داوری از حرفهای مارتا. روزنامه ها اومده بودن برای خودشون از زبون مارتا حرف نوشته بودن که خب احتمالاً امروز مارتا میخواد اینو بگه. یعنی حساب کنید اتفاقی که هنوز نیفتاده، صحبت‌هایی که نشده رو شما داری راجع به یه نفر می‌نویسی. باید گل گرفت در این روزنامه ها رو. روز بعد نوبت اعتراف کامل مارتا بود. مارتا رو توی جایگاه میخوان. وقتی که میخواست بره به سمت اون صندلی که باید بشینه، سکوت همه جا رو گرفته بود. صدای خنده ریز چند نفر میومد. احتمالاً داشتن به هیکل مارتا میخندیدن. مارتا یه پیرنی تنش کرده بود، یه حالت پیرن گلگلی بود، این پیرن تابستونیا. وقتی میره تو جایگاه و میخواد روی صندلی بشینه درست فیت نمیشد روی صندلی، یعنی یه جورایی انگار اون صندلی اصلا استاندارد وزن افرادی که وزن بالایی دارن نبود. همین نشستنش هم باعث خنده یه سری توی دادگاه شد.
مارتا شروع میکنه صحبت کردن توی جایگاه و همه چیز رو میگه. از زمان کودکیش همه چیز رو تعریف میکنه. میگه زمانی که 13 سالش بود برادرش بهش تجاوز کرده بود، وضعیت و رفتار مادرش رو تعریف میکنه، اینکه هیچ وقت توی زندگیش نتونسته بود یه موقعیت عشقی مناسب پیدا کنه، مناسب که هیچ، نامناسب هم نتونسته بود پیدا کنه. تعریف میکنه که به این باور رسیده بودم زندگی که دارم میکنم ارزش زنده موندن نداره تا اینکه با ریموند آشنا شدم. هرچند ریموند هم با دروغ با من اومده بود جلو، اما به من یه امید و آرزویی داده بود. میگه هیچ وقت توی روابط عشقیم با مردا شانس نداشتم. هر بار یک رابطه عاشقانه بین من و مردها برقرار میشد، در نهایت به هیچ انتهای خوبی نمیرسید. فکر میکردم توی دنیا فقط و فقط من هستم که نتونستم هیچ رابطه‌ای رو پیدا کنم. یه زنی بودم که 2 بچه داشتم، هیچ همسری هم کنارم نبود. میتونید تصور کنید چقدر این موقعیت توی جامعه بده. توی دادگاه در ادامه راجع به رها کردن بچه‌هاش صحبت میکنه. میگه فکر نکنید تصمیم آسونی بود. نه، من اون روزی که بچه‌هامو ول کردم واقعا شکستم، ولی چاره دیگه ای نداشتم. یه استراحت میدن توی دادگاه. مارتا دوباره برمیگرده و ادامه شهادتش رو شروع میکنه. میگه بعد از مدتی فهمیدم که ریموند نه تنها کلاهبرداره بلکه قاتلم هست. اعتراف میکنه که کمکش کردش تا قربانی‌ها رو پیدا کنه. وقتی از مارتا راجع به قتلی که انجام داده میپرسن، توی دادگاه ادعا میکنه که واقعا یادم نیست چه اتفاقی افتاده. همونطوری که من هم براتون تعریف کردم. بهتون گفتم مشخص نیست چی میشه که با هم درگیر میشن، چون خود مارتا اون صحنه رو اصلاً به یاد نداره. میگه واقعا یادم نمیاد چی شد، فقط لحظه‌ای به خودم اومدم که دیدم دستام دور گردن قربانیه و دیگه جونش رو از دست داده. بهش میگن که چرا حالا دور گردنش دستمال گذاشتی، گره زدی؟ میگه به خاطر اینکه توی دوران پرستاری یاد گرفته بودم یه سری رگ توی گردن وجود داره، وقتی به سر ضربه میخوره اگر این رگا، کدوم رگ در واقع باید جلوش نگه داشته شه که خونریزی سر بند بیاد. تا 3 روز آینده دادگاه همش بر اساس اعترافات و صحبت‌های مارتا بود. مارتا همه چیزو میگه، یعنی حتی دیتیل و جزئیات روابط سکسیش با ریموند هم میگه و انقدر زنایی که توی دادگاه اومده بودن خجالت کشیدن از شنیدن این حرفا. اون قسمتایی که رسیده بود مارتا داشت تعریف میکرد که ما اینجوری با هم سکس میکردیم، اونجوری سکس میکردیم، اینا خجالت میکشن، شروع میکنن دونه دونه از دادگاه رفتن بیرون. ولی نه حالا خیلی با نظم و ترتیب. یه حالتی میشه که همشون هجوم میارن که چون این حرفا رو نشنون. یعنی ببینید اینقدر جامعه در اون زمان سنتی بود. پلیسا میان سعی میکنن نظم برقرار کنن که در اثر این بیرون رفتن دست و پای کسی نشکنه. خیلی دادگاه به هم میریزه. بعد از 44 روز شهادت پرونده رفت دست هیئت منصفه تا تصمیم گیری کنن. برای صرف شام استراحت کردن. ساعت 9:50 شب شروع کردن به مشورت. اما تمام طول شب تا صبح رو بیدار بودن. در حالی که همه خوابیده بودن هیئت منصفه بیدار بود تا ساعت 8:30 صبح و داشتن راجع به این پرونده با هم صحبت می‌کردن. وقتی که حکم نهایی رو توی دادگاه اعلام می‌کنن، هنوز خیلی دادگاه خلوت بود. خیلی‌ها نیومده بودن، خیلی‌ها انتظار نداشتن که انقدر زود حکم اعلام شه. حتی خیلی از خبرنگارا. رأیگیری انجام شد. 11-1 گفته بودند که هر دو گناهکارن. هیئت منصفه تشکیل شده بود از 10 مرد و 2 زن. این زوج هر دوشون متهم میشن به قتل درجه 1 و وقتی که حکمشون رو میشنون هیچ ریاکشن خاصی نشون نمیدن. یه جورایی هم شوکه بودن، هم خب حرفی نداشتن برای زدن. خودشون آماده کرده بودن برای اینکه گناهکار شناخته شن. 22 آگوست بهشون میگن حکمی که دارید اعدام با صندلی الکتریکیه. یادتونه اینا هر دوشون گفته بودن که، یعنی توافق کرده بودن با پلیس که ما باهاتون همکاری میکنیم، اعتراف میکنیم، ولی به ما اعدام ندید. به ریموند که اینو گفته بودن، به مارتا هم گفته بودن که بعد اعتراف کن، بعد 6-7 سال آزاد میشی. متاسفانه این توافق یه توافق کاملا الکی بود و حقیقت نداشت.
حکمشون قرار نبود عوض شه. زمانی که مارتا توی زندان بود و منتظر بود تا حکم اعدامش رو براش اجرا کنن، بچه‌هاشو میارن تا ببینه. به طرز باور نکردنی ریموند توی زندان حتی یک بار هم تلاش نمیکنه برای مارتا نامه بنویسه. در عوض یادش افتاده بود من زن و بچه دارم و برای اونا مدام نامه مینوشت، اونا میومدن ملاقاتش. من حالا نمیدونم همسرش چجوری راضی شده بود اصلا این آدم رو ببینه بعد از این همه سال ول کردن خانواده‌اش و انجام این همه جنایات. به هر حال آدم با آدم فرق میکنه. اینجای پرونده هم خیلی برای من ناراحت کننده بود که ریموند کاملا بی‌محلی میکرد به مارتا. یعنی تو باعث شدی که زندگی این آدم اینجوری به سمت جنایت کشیده شه. چون خود مارتا هیچ وقت نه توی زمان کودکیش نه حالا اصلا توی همون زندگی که داشت اصلا توی این فازا نبود، توی این باغا نبود و حالا کلا ولش کردی. رسانه ها انگار فراموش کرده بودن که اکثر قتل ها رو ریموند انجام داده. اون کسی بود که تمام این نقشه ها رو ریخته. همچنان تمام اخبارشون فقط دور و بر مارتا میچرخید. تنها چیزی که براشون مهم بود فروش روزنامه هاشون بود، نه حقیقت. هر روز برای مارتا یه شایعه جدید درست میکردن و متاسفانه خانواده مارتا اصلا نیومدن بدیدنش. خانواده خودش هم طردش کرده بودن. خانواده‌ای که نقش خیلی پررنگی توی بدبختی‌های مارتا داشتن. از جامعه هم طرد شده بود و حسابی تنها مونده بود. همون تنهایی که قبل از آشنایی با ریموند درگیرش بود، اما این بار با شخصیت و چهره‌ای خیلی منفورتر. آخرین صبح مارتا شروع میشه. قرار بود اون روز بره و اعدام شه. به عنوان صبحونه یه ژامبون و تخم مرغ و قهوه میخوره. آخرین دوشش رو میگیره. کل شب بیدار بود، نتونسته بود بخوابه. خب حقم داره، کی وقتی فردا صبحش میخواد اعدام شه میتونه بخوابه؟ وقتی بهش میگن آخرین وعده غذایی چی میخواد، مرغ سرخ شده بدون بال با سالاد کاهو و گوجه فرنگی به همراه املت پیاز و سیب زمینی سرخ کرده و شکلات سفارش میده. یه سیگار کوبایی هم میخواد که بکشه. حالا دیگه غذاشو خورده بود، سیگارش هم کشیده بود و از سلولش باید میومد بیرون تا بره به سمت اعدام. آخرین سوالی که مطبوعات ازش میپرسن که مثلا چه حرفی داری، چی میخوای بگی، به مطبوعات میگه چه اهمیتی داره که کی واقعا مقصره. داستان زندگی من یک داستان عاشقانه است. فقط کسایی که با عشق شکنجه شدن میتونن منظور منو بفهمن. من همیشه تو طول زندگیم به عنوان یک زن چاق بی احساس یاد شده ازم. من نه بی احساسم، نه احمق و نه چاق بودن و وزنم ربطی به این مسائل داره. من فقط یه آدمی بودم که دنبال عشق میگشتم. روز اعدام فرا میرسه. ریموند انقدر ترسیده بود، گفته بود عقب‌تر که از صندلی الکتریکی میترسه دیگه. انقدر ترسیده بود که نمیتونست با پاهای خودش بیاد، با ویلچر میارنش. مارتا اما خیلی بیروح بود. هیچ حس خاصی توی صورتش دیده نمیشد. نه ترسیده بود نه وحشت کرده بود. توی آخرین نامه‌هاش نوشته بود امیدوارم روز مرگم زودتر فرا برسه. خسته شدم از این زندگی. با گذشت زمان مارتا و ریموند رابطه عاشقانه و حتی نفرت عجیبی بین خودشون پیدا میکنن. بعضی روزا علاقه و عشق بی پایان به هم دیگه داشتن و بعضی روزا انقدر نفرت و ناراحتی بینشون زیاد میشد که به سختی با هم صحبت میکردن. این بود پرونده غمگین و عجیب مارتا و ریموند. زنی که توی زندگیش دنبال عشق بود و مردی که هیچ بویی از عشق نبرده بود. نکته عجیبش این بود با اینکه این دو نفر هیچ نقطه نظری نداشتن، مثلا شباهتی به هم نداشتن، اما به طرز عجیبی با هم جور شدن. از این پرونده یک فیلمی ساختن به اسم لونلی هارتس، میتونید ببینید. یک کتابم نوشتم، من براتون عکسشو میذارم. هر چی راجع به این کیس بود جمع‌آوری کردم و براتون تعریف کردم. پرونده امروز به پایان رسید. کمی طولانی بود ولی پرونده جالبی بود برای من. یادتون باشه حتما واسم کامنت بذارید. تمام کامنت ها رو میخونم. اگر فراموش کردید لایک کنید. لایک شما، کامنت شما، سابسکرایب کردنتون انرژی و قوت قلب منه. به زودی میبینمتون با یک ویدیوی دیگه. مراقب خودتون باشید.